امروز که اینجا وایسادم نارازی نیستم از مسیری که رفتم. با همه مکافاتی که این سالا داشت من بازم برمیگشتم. چقدر میتونی خودمونی بهمون بگی چی شد؟ من با پای خودم اومدم بیرون. با تراپیستم جلسه اول که حرف زدم همینجوری داشتم حال خودم توضیح میدادم. گفت تو یه کلمه گفتی من آواره شدم. ما تو ایران داشتیم استارتاپ نمیزدیم، داشتیم کشور میساختیم. برای من فقط تخفین یه بیزنس نبود. اون فیدبکی که از آدما میگرفتم و اون حسی که از خانومای شرکت میگرفتم، من اون تیکه رو دوست داشتم، من اون پرزنس رو دوست داشتم. ممکنه حتی آدم در یه حدی فکر کنه که بابا این بحثا دیگه خیلی بدویه، ولی خب اگه بدویه که هنوز داریم. خانوما رو بر اساس هیستوری اندازه میگیرن، آقایون رو بر اساس پتانسیل. خیلی قسمت سیاهی توی تاریخ ایران خواهد بود که این همه استارتاپ به وجود اومدنشون نتونستن کشف بکنن. لطفا بیزنس بزنین که روز اول خوش پول خودشو در بیاره، با همون هم اسکیل بکنین. اگر اندازه‌اش 1000 تومن 1000 تومن، 10 میلیون تومن 10 میلیون تومن. به هر حال ما محکومیم به این که امید داشته باشیم و محکومیم به این که زندگیمون ادامه بده. اصلا من نمیتونم با تو پادکست ضبط کنم اینطوری. اصلا مدلش همینه، اصلا همینطوری در میاد. من همه چیزمو نمیدونم. ببینم نازنین، خب آقا یک دوسته شروع میکنیم پادکست رو. نازنین قرار بود به نام خدا به ما قول داده بود که نازنین بیاد یه مقداری توضیح بده از اینکه چی شد تخفیفان. چون من میدونم دیگه کلا تو میدیای ایران وقتی ما از این داستانا صحبت میکنیم همیشه همه چی خوب بوده، بله من دیگه کارم تموم شد و کمپانی رو تحویل دادم و رفتم، ولی ماها همیشه خودمون میدونیم چه بلبشوی اون زیر قضیه بوده دیگه. و من ازت قول گرفتم که بیای حداقل تا جایی که دوست داری این داستان رفتن تو و خارج شدنت از ایران و چپتر تخفیفانو که بستی و حالا کاری هم که الان داری شروع میکنی توی آلمانو برامون توضیح بدی. چه خبر؟ روبرای خودت الان؟ قربونه. آره خوبم، بهتر شدم، خودم بیشتر جا میافتم دیگه. الان تقریبا اگه از عید حساب بکنیم تقریبا 6-7 ماهی میشه که دیگه به صورت به صورت رسمی دیگه من ایران نیستم دیگه. یعنی به صورت حضوری شاید ایران نیستم، اینجوری بگم بهتره. ولی هنوز توی تخفیفان سمتی، هیئت مدیره چیزی هستی؟ آره من هم سهامدارم هم عضو هیئت مدیرم. کمک میکنم توی مسائل استراتژیک شرکت و در بحث اینوستمنت و اینجور چیزا. ببین نازن، بدونی که خیلی بخوام کند و کاو بکنم و وارد قضیه بشم، حالا همه تجربت چطور بود کلا تو ایرانی مدتی که رفتی؟ به هر حال تو جزء از افرادی بودی که چندین بار مهاجرت کردی. یه بار آلمان بودی قبلا و تو دیگه همچین بیزنس مدل مشابهی فکر کنم تو گروپان برنامه‌نویس بودی و بعد توی اون بازه زمانی این سایت‌های تخفیف گروهی ترکوندن. یعنی اصلا یه زمانی بود که فکر کنم دنیای وب 2 هم بود اون موقع مثلا همچنان. آره بابا. و یه مقداری سوشیال شده بود همه چی، شبکه‌های اجتماعی اومده بودن و این خرید گروهی و خرید سوشیال به اصطلاح گروپان یادم ترکوند و جزو fastest growing company in the world شده بود، جزو سریع‌ترین کمپانیایی که پر سرعت این رشد داشتن. و بعد نمونه‌های دیگه هم مثل لیوینگ سوشیال و اینا اومد و بعد به سرعت هم این هایپش، حالا به سرعت که بعد از یعنی 1-2 سال فکر کنم این هایپش خوابید. بعد اون پسره که سی او گروپان بود اصلا رفت. ولی به هر حال تو بازه زمانی که ایرانم باز شده بود و این بیزنس های گنده دست نخورده بود، مثل ای کامرس، مثلا نمونهش دیجیکالا، مثل آنلاین فود اوردرینگ نمونهش ریحون، مثل خریدای گروهی گروپان، اینا موقعیت های خیلی خفنی بودن که بچه های بیان توی ایران و این بیزنس ها رو رام بکنن. اول از همه اگه برگردی عقب همین کار رو دوباره میکنی یا نه؟ یعنی برگردی به زمان قدیم این بیزنس مدل رو برای ایران انجام بدی؟ من اگر تو این چند ماه خیلی از خودم پرسیدم، من اگر برمیگشتم به عقب و آپشن برگشتنم به ایران بود با همه مکافاتی که این سالا داشت، من بازم برمیگشتم. یعنی اینو خوشحالم بابت اینکه با همه بالا پایینی که الان بهش خواهیم رسید خوشحالم که برگشتم، چون همیشه دلم می‌خواست برگردم یه کاری بکنم. راجب اینکه این بیزنس مدل رو میرفتم یا نمیرفتم، من چیز دیگه ای اون زمان حداقل
درک درستی ازش نداشتم. شاید چیزی که خیلی تنجبل بود و میفهمیدمش این بود، به قول تو دنیام خیلی در حال تغییر بود. منم چون یه کارشناس فنی بودم که دنیای خودم رو درک میکردم. شاید اگر بیزنس مدل‌های دیگر رو میشناختم یا منتور خوبی داشتم یا تیم در حقیقت کسی رو داشتم که از فضای بیرونی کمکم می‌کرد، شاید بیزنس دیگه‌ای رو میرفتم. اما ناراضی نیستم امروز که اینجا وایسادم، ناراضی نیستم از مسیری که رفتم. اما اگر نگاه بکنم اشتباهی خیلی زیادی کردم توی مسیر، یعنی برمیگردم خیلی برای من این چند سال درسای زیادی داشت که حالا سعی میکنم از اونا خیلی واقعا فکر بکنم، استفاده بکنم. همینجا هم بهش فکر میکنم خیلیش ولیده واقعا در فضای دنیا. برای این خلاصه جوابت اینه که آره من برمیگشتم، احتمالاً دوباره کاری که بلد بودم همین رو بلد بودم، چون کسی دیگه نداشتم بهم بگه چه کاری بهتره یا خودم سواد و شورم نمیرسید. اما خیلی درس هام یعنی سعی میکنم روی اون اتفاقاتی که افتاده خیلی جدی ریفلکت بکنم، هم از زاویه شخصی هم از زاویه کاری بیزنسی، و سعی میکنم که حداقل تو مسیر آینده، البته همیشه مسیرم این بوده، تو این چند سال دیگه آدم فکر کنم از قدیم میگن آدم سنش میره بالا پخته تر میشه، شاید به این فقط بیشتر فکر میکنه. یعنی سعی میکنم یه سری چیزا رو واقعا تکرار نکنم. و یه خاصیتی هم که من فکر کنم الان بین افرادی که چند بار بیزنس ران کردن و کار میکنن نسبت به آدمایی که شاید کمتر کار میکنن، تو با آدمایی که کمتر کار میکنن یا مثلا حالا کار خاصی توی بیزنس اینا انجام ندادن، وقتی میپرسی پشیمانی زیاد دارن. ازش میپرسی چی کار کردی، میگه ای کاش اون کار نمیکردم، کاش این کار نمیکردم. ولی با یه نفری که یه سری کارا رو کرده، نتیجهش هم دیدی، حالا شاید مثلا حالا نتیجه که آدم دوست داشته ازش نگرفته باشه، ولی ازش میپرسی پشیمونی یا نه، یاد گرفتن که جزوی از بازیه و اصلا چیزی به اسم پشیمانی وجود نداره و با خودشون هم به پیس رسیدن نسبت به اینکه آقا من هر تصمیمی گرفتم تو شرایط موجود اون زمان بهترین تصمیم با اطلاعات اون موقع گرفتم. الان اگه بخوام بهش فکر بکنم غلطه. آره من یه چیزی که برام خیلی مهم شد، یه بازی زمانی سر یه بحث که با بابام داشتم، خیلی مثلا فکر کنم 10-15 سال پیش، سر هم بحث تصمیم گیری بود و فلان بود و دیگه بالاخره دختری بودم که بالاخره میخواست تصمیم خودش رو بگیره، میخواست فلان، که همیشه هم دیدی آدم بالاخره این بریرهای خانوادگیشون رو میخوان بذارن کنار و تصمیم بگیرن فلان. من توی یکی از این مسائل خانوادگی بابام گفت آقا تصمیم رو بگی، خودت هم پاش وایس، مصیبتش هم با خودت. حتی یادم اون زمان دانشگاه مثلا این پارتی مارتیا تازه اومده بودن، بچه‌های دانشگاه پارتی میگرفتن فلان این برنامه‌ها، من میخواستم برم، بابام نمیذاشت. بعد یه روزی برگشت به من گفتش که ببین برو، یه کمیته میریخت و میومد تو خونه ها و همه رو جمع که اتوبوس میکرد. گفت ببین اگه گرفتنت به من زنگ نزن، چون خودت تصمیم گرفتی رفتی، برو هر کاری که حالا بمونم. من هیچ وقت نرفتم، همیشه ترسیدم از این داستانه. اما توی همون سالا زمان دانشگاه بود این تصمیم رو گرفتم که موقعی که دارم تصمیم میگیرم اونقدر مطمئن باشم، یعنی تمام زور خودم رو گذاشته باشم که شکی نه، این که شک نداشته باشم که نمیشه هیچ موقع، اما شکی اونقدر کوچیک باشه که پس فردای روزی اگه 10 سال بعد 20 سال بعدم به اون نقطه نگاه میکنم میگم آقا زور نازنین همین بود. خب من الان تو میگی بیزنس مدل دیگه ای، من میگم آقا من زور و شعورم همین بود، کسی هم نداشتم بهم کمک. من پشیمون نیستم از مسیره، اگر عقل امروزم داشتم شاید یه کار دیگه میکردم، اما امروز حسرت اون روز به دلم نیست که آی میدونستی یا نکردی، آی فلان تصمیمو میدونستی. و به نظرم این یه تصفیه حساب جدی با آدم است، همین که تو جای خالی نذاری که بگی آقا من اگه یه روز برمیگشتم مثلا میتونستم، من میدونستم این یکی مسیر میتونه آپولو هوا بکنه. اینو من سعی کردم حداقل به خاطر اعصاب و روان خودم هم شده کمتر توی زندگیم جا بذارم. تو رفتنت خیلی صدا کرد تو توییتر و نمیدونم حالا سوشیالا و شبکه‌های مجازی، ولی من توی پادکستی که با شایان شایله داشتم یه حرف خیلی باحالی زد راجع به این موضوعی که داشتیم راجع به رفتنت تو صحبت می‌کردیم، چون انقدری رفتنت بولد شد که بعضی کم قاطی کردن، مثلا حالا نازنین رفته که رفته، حالا چه خبره این همه آدم رفتن، حالا چون زنه رفته حالا این همه دارین شلوغ کاری میکنین و اینا. و بعد شایان تو اون پادکست گفتش که آقا معلومه که مهمه، یعنی چی مهم نیست، میدونی؟ و خیلی حرف جالب بود، یعنی حتی اینطوری بود که آقا نازنین یه سمبولی هم هست، سمبل نازنین هاست، نازنینی که ما میشناسیمش
و کلی بچه و دختر و آدمای دیگه هستن که هنوز شروع نکردن، اصلا رفتن، اصلا نرسیدن به این مرحله که بخوان نازنینی بشن که بعدن انقدر بخواد بولد بشه که بعد صدا بکنه. از یه طرف دیگه اینجوری بود که اصلا خانم بودن، من گفتم که حتی تو سیلیکون ولی هم باشی، تو خانم آنترپرنور هم باشی هم باز شاخه، چه برسه به تو ایران بودن. و خیلی هم راجعش صحبت نکردی، یکی دو سه تا ویدیو ازش دیدم. بعد اصلا دلیلی که من این پادکست هم زدم این بود که من یادم دیگه من هم تو رو تو ایران زیاد میدیدم، میرفتیم هرمزگان پیاده روی میکردیم، هم لندن دیدمت، کلی با هم رفتیم صحبت کردیم. صحبتایی که آدم پابلیک میزنه با صحبتایی که آندر رکورد میزنه متفاوته. یعنی چیزایی که ما میدونیم در بدبختایی که اتفاق افتاد، شاید آدم خب راحت نباشه خیلیشو پابلیک بگه دیگه، ولی چقدر میتونی خودمونی به اون بگی چی شد؟ ببین من چند تا موضوع رو بگم. هر کسی چه اینجا از من میپرسه، چون همون موقعش هم تو ایران به خصوص تو سالهای آخر خیلی من بولتر راجعش حرف میزنم. برای من ایران 2 تا جنبه داشت غیر از خود ایران. حالا یکی به اون روز یه دوست ایرانی اینجا میگه نازن چقدر گیر ایرانی. آقا من دیگه دست خودم نیست، نمیدونم وصل میشم اونجا حالم خوب میشه. حالا این مدل وصلی هر جای تو هر وظیفه‌ام. برای من فقط تخفین یه بیزنس نبود. شاید آدما اینو درک نکنن، اما برای من اون فیدبکی که از آدما میگرفتم و اون حسی که از خانمای شرکت میگرفتن، از خانمای بیرون، در فضای بسته‌ای که امروز داریم حالا با اسم زن زندگی آزادی یه تیکش رو سعی میکنیم بگیم آقا ببینید یه فضایی قائل باشیم برای این آدم. من اون تیکه رو دوست داشتم، من اون پرزنس رو دوست داشتم. دلیلش هم چی بود؟ من از یه بک‌گراندی می اومدم که از یه خانواده سنتی تبریزی، اینو همه جا گفتن. حالا شاید امروز بابای من اینو گوش بده زیاد خوشش نیاد من اینو پابلیک بگم، تا الان زیاد نگفتم. واقعا بابای من دوستش پسر داشته باشه و هیچ ابایی از گفتن این در سالهای اولیه‌اش نداشت. مدل در حقیقت خانواده هایی که به هر دلیلی فکر میکنن که اون پسره میتونه ادامه دهنده مسیر زندگی و اون اسم خانوادگیه باشه. من یکی از انگیزه هام به بابام این بود که بابا اینطوری نیست، من میتونم جای اون پسری که تو نداری باشم به عنوان بچه اول. و تمام این سالا خیلی جدی سعی کردم که اینو به خودم و به بابام در حقیقت اینو بفهمونم که آقا یه دختر هم میتونه اون تغییره باشه، میتونه اون توانمندیه باشه، میتونه اون افتخاره باشه، میتونه اون چیزی که تو تعریف میکنی تو ذهنت داری باشه. که حالا بماند که واقعا نقش تاثیرگذار بابام تو مسیر کار کردن و اون جسارتی که به من داد از همین جاها در حقیقت رقم میخورد. پری روز اتفاقا اینجا یه ایونتی دعوت شده بودن، ایونت ویسی های خانوما بود، خانومایی که پارتنرن در ویسی ها و LP هایی که اینوست کردن که خانومن توی ویسی. بابا به خود در این آلمانش این ایونت های خاصن، آدم ها اینا رو سلبریت میکنن، به خاطر اینکه نیست همه ویسی ها وایسادن میگفتن آقا ما چند درصد، یعنی مثلا الان دارن میشمرن با هم دیگه مسابقه میدن که تعداد LP ها یا اینوستورهای ویسی هاشون رو خانوماشو افزایش بدن. این یک المان اینکلوژن و آوردن اون بخشی از قدرت حالا چه مالی چه کاری در دنیای غرب هم هست که تمرکز دارن روش. به خاطر اینکه اینجا هم من دیروز مقاله میخونم راجع به خانم‌های مهندس زن توی آلمان تعدادشون کمتره، علاقه کمتر دارن فلان. بنابراین این فضای پروموت شدنه یا دیده شدنه یا بولد شدنه، این مسیری که دولت و خود شرکت‌ها اکتیولی دارن روش کار میکنن. تو خودت بهتر میدونی دیگه، چند تا از شرکت‌ها ریپورت میکنن توی گزارشاشون که آقا ما چند درصد مدیرامون خانومن، چند درصد پرسنلمون خانومن. اینا یک نشونه‌هایی از اینه که در فضایی که در تمام دنیا شاید اون فشار فرهنگی وجود داره. فشار چند روز پیش هم یه هفته پیش از طریق یه نتورکی که من عضوشم پای سخنرانی خانم ایندرانویی نشسته بودم. یه ایونت خصوصی بود. ایندرانویی این خانم مدیر عامل پپسی بوده برای 12 سال. یه خانم هندی اومده چه مسیر تکه زندگیشو داشته میده و اون مشخصا داشت به همین اشاره میکرد که آقا خانوم ها توی مسیر کورپوریت از بین میرن تا خانمه میاد بالا یه خورده میخواد رشد بکنه ازش انتظار ایجاد خانواده هست. در همه جای دنیا همینه. دنیا نیاز به بچه داره، دنیا نیاز به خانواده داره اینکه ادامه پیدا کنه. چه اتفاقی میفته؟ خانمه مجبور بره سراغ اون زندگی ناخودآگاه، هندل کردن بچه و زندگی و کار و فلان و این برنامه‌ها براش نشدنی میشه.
اگه اون سوسایتی یا اون شرکتی یا اون سازمانی یا اون زیرساخته یا اون دولت براش زیرساخته لازم رو فراهم نکنه، برگشتن این خانم به فضای کار، این تازه در مورد اینه که فقط یه نفر توی سازمان کار بکنه، خیلی سخته. تو حالا حساب بکن در جامعه ایران که ببخشید دولت مردای ما، من یه بار اتفاقا توی یکی از این جاهای دولتی دعوا کردم، گفتم شما چرا یه دپارتمان زنان بی سرپرست یه چیز اینطوری بود، بد سرپرست بی سرپرست یه همچین. گفتم آقا ببخشید اصلا چرا فقط اون کاتگوری از خانم؟ میفهمم قابل احترام، این دیگه کاتگوری ان که نیاز به حمایت داره، اما یک عالمه خانم دیگه در این فضا که ما برای اینکه دخترانمون ازدواج موفقی داشته باشن هولشون میدیم تا دانشگاه رو برن، اما بعدش یه نفر یه متر بذاره اندازه بگیره، چند درصدشون تو شرکت و مدیرن، چند درصدشون بیزنس دارن، چند درصدشون اون رشد سازمانیه رو میتونن تو اداره های دولتی ما. آیا اصلا به این نگاه میکنن؟ ترجیحشون به خدای عهد باید برید ته دل همه بپرسین یا بابا خانومه بره خونش بشینه دیگه. این یارو چیه نمیدونم پوزیشنش، نخست وزیر، رئیس جمهور چینه، چند روز پیش اومد سخنرانی کرد که میگم خانوما تمرکزشون رو ببرن سمت خانواده و بچه و فلان و این معنا. و دقیقاً احساس می‌کردن که بابا این یک فضاییه که اگر ما می‌خوایم خانواده باروری داشته باشیم، جامعه باروری داشته باشیم، فرزندان درستی داشته باشیم، نیاز داریم که اون 50% جامعهمون رو انیبل بکنیم. خب در مورد قصه شخصی من هم، حالا شایان که محبت داره، من بعداً دیدم صحبتی که شما کرده بودین و برام جالب بود و ازشم ممنونم. حالا پیش موقعم نشد بهش پیام بدم، اما نکته‌ام بابت اینه که من یه نفر اومده گفته بود نمیدونم چرا فلانی و فلانی نمیدونم برای فلانی و فلانی اینطوری نشه. خب برای فلانی و فلانی هم باید اینطوری میشد. مثلا فلانی بیزنسشو تعطیل کرده فلان، بابا همون موقعی که خانم فلانی بیزنسشو تعطیل کرد من خودم جزو کسایی بودم که پست گذاشتم آقا ناراحتم فلانم، اما یکی نمیومد دست اون آدم، چون این آدما اونقدر کمن. چند بار شده و سهیل تو همون سالهایی که تو ایران بودیم بیام به تو بگن آقا خانم ها رو نام ببر مصاحبه کن. تو همین چند سال گذشته تو که تو حوزه استارتاپی تو از من خیلی بیشتر ارتباط داری با آدم. الان 5 تا خانم رو نام ببر که توی اکوسیستم کارآفرینی ایران تو میتونی الان باهاشون الان زنگ بزنی بگی سلام علیکم شرکت دارم بیزنس رو میکنم. از قدیم سخت بوده، یه جاهای بهتر شد، یه جای دوباره خرابتر. من بحثم سر اینه که من در مورد خودم صحبت نمی‌کنم، من در مورد یه جامعه‌ای از ایران صحبت می‌کنم که 50% جمعیت ما و این 50% پرواز ندارن و این 50% باید حمایت بشن. چرا؟ راجع چرایش میتونیم صحبت کنیم و در تمام دنیا این 50% دارن حمایت میشن. الان مثلا اون ایونتی که برگزار شد یه فاند اینجا هست، فیمل فاند فلانه، الان یوروپیان یونین اومده توش اینوست کرده. تو این شرایط اقتصادی که خود می‌دونی ویسیا پول ندارن و هیچ کی اینوست نمیکنه، اومدن روی این فاند، اصلا سلبریشن اون بود. چرا؟ چون میگن آقا فرق این که این فاند چقدر در میاره، این که تو اسپسیفیکلی رفتی زنان رو داری انیبل میکنی، امپاور میکنی، توانمند میکنی، برای ما مهمه. اونا فقط اسپسیفیکلی رو بیزنس ها اینوست میکنن که حتما باید کوفاندر خانم داشته باشه. آقا اونا نمیفهمیدن؟ در این جامعه اینجا نمیفهمن به خدا. حالا بسته به لولش، بسته به جایگاهش، بسته به پیچیدگی فرهنگی، به نظرم این نیازی که این تقویت بشه، دیده بشه، براش برنامه‌ریزی بشه. ما تو ایران برای خانم‌ها، والا من نمیدونم توی حوزه توانمندسازی واقعا یا من شاید حافظم یاری نکنه، یعنی واقعا من نمیدیدم 4 تا ایونتی برگزار بشه، یه جایی باشه بگی آقا من دنبال این نیستم. ما بعضی وقتا میگیم تبعیض جنسیتی، من خودم به شدت از این گریزون بودم سالها. آقا هی خانم آقاش نکنین، هی خانم آقاش نکنین. حتی در مورد خودم من میگم آقا من علاقه ندارم خانم آقا باشه. حتی یادم اون جایزه چیز بود، کارآفرین جوان بود اون زمان که میتونستیم شرکت بکنیم، دو تا رود داشت، کارآفرین زن، کارآفرین جوان، چون اون جایزه بین‌المللی بود. مثلا من همون موقعش گفتم من میخوام جوانه رو شرکت بکنم، انقدر برام مهم. اما به نظر من اگر ما مسیر در حقیقت توانمندسازی رو در قالب اینکه فضای بیشتری بدیم یا انیبل تر بکنیم یا پروموت بکنیم پیش نریم، آدم‌ها شاید چیزی رو که بیشتر ببینن باور میکنن. یعنی مثلا من آقایون مرد موفق در فضای کاری رو بیشتر میبینم، اصلا به چشمم این آشناست، من تصویر دیگه ای ندارم که.
چون نمیبینم از اون یکی مدل. و ناخودآگاه وقتی همون خانمه میره از اینوستور پول بگیره، دهنش ببخشید 10 بار دیگه بیشتر سرویس میشه. من همیشه میگم خانم‌ها رو بر اساس هیستوری اندازه میگیرن، آقایون بر اساس پتانسیل. چرا؟ چون که آقایون شبیه خودشون رو بیشتر میبینن تو این فضا، ذهنشون همراه‌تره، نزدیک‌تره تو. از اما چون شما خانم موفق کم میبینی، ناخودآگاه اعتماد کردن هم برات سخت‌تره. یه موجودیه که یه خورده باید شناساییش برات مشکل‌تره. ببین این قضیه در حین اینکه خیلی میتونه ساده باشه که خب خانوما و آقایان هم در شرایط یکسان باید باشن و توی محل کار و چون حالا این اتفاق داره توی بیرون از ایران داره میفته و با توجه به حالا پادکست هایی که من الان اخیراً هم گوش دادم، این قضیه جهانیه. یعنی خیلی هم لزوما فقط مال ایران نیست. مال ایران خب خیلی بدتره. مال ایران کشوری که تو از استخراج تو فقط مرد داری میبینی. چقدر گی استخراج همه توش به مردن، اصلا حال به همزنه. اون اصلا مریضه به نظر من. اون مختلطش تمیزتر و سالمتر و شیکتر اصلا. یه سری زاخار تو جیم واقعا چهره درستی به نظر من نداره، اصلا مغز آدم ها رو خراب میکنه. و واقعا دارم به شوخی میگم ولی همین اتفاق داره میفته. ببین فرض کن تو مدرسه‌ای داری میری که دختر ندیدی، تو استخر و محلهای عمومی داری میری که خیلی ندیدی، بعد یهو تو محل کار میبینی، تو واقعا بلد نیستی با خانم چطوری باید صحبت کنی. تو بلد نیستی، ترک میخوری دیگه. آره واقعا. یا من خودم اعتراف میکنم وقتی که توی سن 26-7 سالگی مدیریت یه مجموعی رو دارم، البته میگم اینا همش باید آموزش باشه. من خودم اگر مثلا خانومی میومد پیشم، من نمیتونستم بخونم که اگر حال این خانوم بده، اگر این اعصاب نداره، به خاطر اینه، به خاطر اونه، به خاطر اونه. اینا باید چیزایی که باید آموزش آدم دیده بشه. ولی من خودم هیچ وقت شخصا چون تو خانواده بزرگ شدم که خواهر داشتم، خیلی تفاوتی برام بین خانم، یعنی من دیر حتی شاید فکر کردم که او بابا خانوما محدودترن، او بابا اینطوریه، چون برای من خیلی طبیعی بود خانوما و آقایون و سطح توقعاتم هم در یک اندازه بود. ولی با توجه به پادکست هایی که دارم گوش میکنم و میخونم و میبینم که حتی در یک لول های خیلی بالاتری دارن صحبت میکنن که مثلا خانومی که درآمدش از آقا بالاتر باشه، اون آقا تو رابطهش خوشحال نیست، چون احساس میکنه خانوم قدرت بیشتری داره وقتی در جامعه نوناوری به مرد تلقی میشه. بعد من اینطوری هم که من خدا بزنم میشم پول داره. یعنی چی؟ این کار برام خونه بشم. آره نمیدونم چرا ولی هست. یعنی من یه تفاوت زیادی من دارم میبینم که این جامعه‌ای که ما داریم ازش فکر میکنیم، من فکر کنم ماها نسبت به جامعه خودمون یکم الینیت هم شدیم. میدونی مثلا ماها برگشتیم رفتیم ایران به عنوان کارآفرین، دیگه من الان دارم میبینم ماها تهاجم فرهنگی محسوب شدیم اصلا. میدونی یعنی ما اصلا یکم بازی عوض شد. یعنی ما فکر کنیم رفتیم کارآفرینی رو داریم دیگه. یعنی فکر کنید بالاترین مرتبه سوسایتی و جامعه که تو دیگه جز این که هیچ کاری نتونن جز این که اپریشیت بکنن بابت کاری که داری میکنی، یهو دیدی تو اصلا توی بازی دیگه ای، تو توی بازی جنگ و اینا هستی. ولی وقتی تو سرمایه گذار خانم نداری، آقا داره سرمایه گذاری میکنه، تا حدی میشه فهمید که اوکی خب مثلا تو فیلم وایکینگز هم نگاه میکنی میبینی از زمان قدیم اینطوری بوده که مرد باید شکار میکرده، زن باید خانه‌داری میکرده و ممکنه حتی آدم در یه حدی فکر کنه که بابا این بحثا دیگه خیلی بدویه. ولی خب اگه بدویه که هنوز داریم. نه هنوز داریم. به نظر من به ایژوکیشن خیلی نیاز داره و اینکه خود خانوما هم به نظر من باید یه مقداری کاری که خودت داری میکنی. الان به نظر من باز خانوما انتظار دارن از آقایان که آقایان میان خانوما رو بولد کنن. میدونی؟ یعنی همچنان آره. ببین من یه چیزی اضافه بکنم. این دلیل اینکه من همیشه میگم انقدر خانوما آقا نکنین، دلیلش اتفاقا همینه که تو الان گفتی. بخاطر اینکه کماکان نقش جدی و اصلی این جریان به نظرم به گردن ما زناست. ممکنه انرژی زیادی ببره، ممکنه جنگندگی زیادی باشه. یه کتابی در اومده ایران وایر منتشر کرده، فکر کنم چند ماه پیش بود، 100 زن تاثیرگذار ایران، تاریخ مال یه بازیزن. خب نگاه میکنی از دانش، از علم، از فلان حوزه های مختلف آدم ها هر کدوم از اینا واقعا زنان جنگندگی بودن. اون یارو مثلا
طرف 70 سال پیش بوده تونسته کارو در بیاره. هنوز ما میشناسیم مثال زمان آدم رو. خانمی که مؤسس محک بوده، بالاخره انواع اقسام، خود انوشه انصاری و تمامی این زن کار با اصلا با کانته. اما تو همون جایی هم که انوشه انصاری رفت شد فلان آدم، ممکنه سطح تحصیلات فرق بکنه، اما کماکان 10 نفر آقایی هم هستن که ادعای بیشتری از اون آدم داشتن. پس جنگیده و تونسته این کارو کرد. تو از کنار وایس بگم به من چه، حالا یکی دیگه اول بشه، یکی دیگه بره، یا هر چیز که، یا در تمام. یعنی بنابراین به نظر من کماکان خانوم ها اگر تصمیمشون بر این تغییره باشه، با جنگندگی بیشتر میتونن اون رو به دست بیارن. حالا سوال دوم اینجا پیش میاد که چرا ما باید بجنگیم اینو به دست بیاریم، که میشه موضوعی که قبلی صحبت کردیم. آقا فضا رو باز بکنیم، ما انقدر نخوایم نابود شیم تا با اون چیزی که شما برسیم. توی پادکست با امیرحسین داشتم میگم آره ما با هم مساویم، اما در واقعیت گفتم آره شما مساوی ترین، ما اونقدر مساوی نیستیم، ما برای اون مساوی تر شدنه و برای اون تره باید بجنگیم. خب اما همین که تو داری میگه، من خودم مثلا توی همین مجموعه که این چند وقت درگیرش بودم، انتلر، مثلا اومدن یه گروهی زدن همون روز اول، خانومای نمیدونم فلان، ما رو هم کردن آقا دیگه نمیدونیم مثلا چه بحثایی، آره ما رو فقط الکی آوردن اینجا که خانوم باشه، نمیدونم. من که اصلا وارد این بحثا کلا نمیشم. اما داشتم میخوندم همینی که تو داری میگی، بابا ول کنین این بحث حاشیه رو، ما اومدیم روی یه متنی کار بکنیم، به هر دلیلی هم هممون اینجا در حقیقت کنار هم دیگه نشستیم، یه چیزی تو ما دیدن دیگه، تمرکز بزنیم اونجایی که در حقیقت باید کار انجام داد. من در تاکید حرف تو به نظرم پایه و اساس همان است، هر چقدر دنیا باز باشه، من اگر اون آدم نباشم کار نمیتونم. حالا دوست دارم برگردیم سر تخفیفان. بذار سوالمو اینطوری بپرسم، خودت با پای خودت رفتی بیرون، کردنت بیرون، یا گفتم با زبون خوش خودت برو، یا گفتی ولش کن دیگه اصلا چی لقایش رو بخشیدم، یه هم چیزی عطاشو به لقاش بخشیدم، عطاشو هستم به همونی که تو میگی. کدوم از این موارد؟ ببین من اگه توی یه جمله بگم بعد توضیح میدم. من با پای خودم اومدم بیرون، اما پای چه اتفاقی میفته براش که اصلا پا میشه که بخواد بیاد بیرون، به نظرم اون تیکر براش صحبت کنه. ببین من توی این چند سال گذشته به خاطر از موقعی که نورا به دنیا اومد و بعد امیلی، فرنس همش اینو داشت که آقا این بچه‌ها اینطوریه شاید این مملکت اینطوری شد دیگه، به خصوص بعد از اینکه تحریم‌ها شروع شد و JCPOA هوا شد، آقای ترامپ هوا کرد همه چی، و از این طرف هم دیگه بالاخره وضعیت مملکت مهمه، هر روز هر سادش بدتر شد. اما دیدی یه کاری رو میخوای بکنم پای انجام دادنشو نداری. من همش اینطوری بودم که فرنس آخر امسال میریم بزن. خب دلم نمیومد به هر دلیلی، بالاخره این فضا رو اکستند میکنم. خانواده من اونجا دلبستگیم به تخفیفان، دلبستگی بسیار پررنگی بوده و هست، به مردمم به مملکتم همه اینا بوده و هست. اتفاقاتی که توی شاید یه خورده برگردم مثلا توی از زمان کرونا افتاد. ببین کرونا چه اتفاقی داشت برای من؟ یک خستگی استحکاک بیزنسی داشت. یهویی میخوریم تو کرونا، فروش ما به شدت افت میکنه، میایم در یک بازی که نمیدونیم فردا تموم میشه، پس فردا آدما میمیرن، سوهان اعصاب و روان و رنده میشه مغز من که چه اتفاقی باید بیفته، کدوموری باید فرمونو بچرخیم که این بیزنس نجات پیدا کنه. بنابراین یه تیکه دقیقه بیزنسی، و این بیزنسی ماشاءالله تو اون مملکت که حل که نمیشه که، هر روز یه روز ارز بالا میشه، یه روز صابخونه اینطوری، یه روز شهرداری، یه روز بیمه، بالاخره همیشه ماشاءالله یه نفر هست که پاشو رو گرد. من این مسیر ادامه داره. یواش یواش هم میبینی اونجایی که برای زندگی بهش میگفتی زندگی، محل آرامش، محل عشق، محل چی میگن، زندگی دیگه، زندگی شخصی، احساس میکنه آقا این یه چیزایی هی داره از هم میپاشه. من موقعی که جریان مهسا امینی به وجود اومد، من الان که گذشته میفهمم سهیل، من برای اولین بار افسردگی شدید تو زندگیم تجربه کردم. حالا بماند فشار دوستان و نمیدونم چرا توییت زدی و چرا اینطوری شده و چرا این درازه و چرا اون کجه و چرا این رو سری سرش نسه، حالا اینا رو اصلا بذاریم کنار که من مطمئنم خیلی آدمای مختلفی درگیرش بودن. اما یادم یکی از این مصاحبه‌ها که با دوستان داشتم میگفت تو همیشه تو سوشال مدیا از امید و جنگیدن و اینا نوشتی، و من خاطرم هست، به معمولا سعی می‌کنم تو این جلسه گریه نکنم اما گریه‌ام گرفت.
گفتم من افسرده شدم. گفتم شما یک آدم سالم و نمیتونی صبح بیدار کنی. صبح خدای محمد شاهد من ساعت 6 و نیم پا میشدم، توی گوشیم چون که اخبار رو چک کردم مثل هر آدم دیگه، توی این کانالای خبری هم بالاخره بودم، توی این بحبوحه ها. یادمه که یکی از چیزایی که حال منو خیلی بد کرد و من یه نصف روز تو شرکت فقط نشستم اون ویدیو رو تو اتاقم نگاه می‌کردم. همون ویدیو مال قبل جریان خانم امینی بود، اون ویدیو توی میدون شهرک که مادر اون ماشین گشت ارشاد و فشار میدم گفت بچه من مریضه. یعنی آدم‌ها تو نقطه‌های شروع میکنن یه جاهایشون به نظرم ضربه خوردن. برای من این ضربه هی تکرار میشد. تو حساب کن فشار شرایط اقتصادی مملکت هست، به هم ریختگی شرایط اجتماعی دست میذاره روش، همزمان دوستان در حقیقت بالاخره حاکمیتی یه سری انتظاراتی توی این مسیر داره، از اون طرف هم یه همسر و یه بچه‌هایی هستن که میگه آقا ما که به تو گفته بودیم که بالاخره میدونی. بعد من یه جایی میبینم اون چیزهایی که براش یعنی توان روحی و ذهنی من اصلا یه جایی شده من برای اولین بار عید امسال باورش من 1 ماه گوشیمو بر نمی‌داشتم، اصلا حالم نمیتونستم از تخت بیام بیرون، احساس میگم فلج شدم. یعنی اونقدر فشار بهم اومده بود. بعد من اینا رو میدیدم تو تختم صبح گریه میکردم، پا میشدم جوش میگرفتم، یه ماتیک میزدم میرفتم شکم میخندیدم. و اینکه آدما آدمن دیگه. بعد میدم حال بچه‌ها بده، با اونا ناهار بخور بگو بچه‌ها درست میشه، با اونا صبحونه بخور بگو بچه‌ها درست میشه. جلسه میومدیم از یه ساعت جلسه نیم ساعت داشتیم همه فکر میکنیم که آقا این چه وضعیتی ما توش که چرا باید اینقدر ناراحتی باشه و این چرا ناراحتی‌ها و این ما همه آدمیم دیگه. میگم تو اون جلسه گفتم اگر یک انسان سالمی باشه از این حجم ناراحتی جاری که یک خبر خوب تو اون مملکت به آدم نمیرسه، آدم توانش از دست من توانم روحی از دست دادم. من نه مشکلی با تخفیف، اتفاقا تخفیفان همین امروز هم بهترین روزهای سال گذشته‌شو داره میگذرن و خیلی خوشحالم که الان فرمون دست دقیقاً آدمای دیگه است. خب به خاطر اینکه احساس میکنم یه کارآفرین اولین چیزی که داره اون روحیه بالاشه، اون حال خوبشه، اون امیدشه و این امیده فقط بیزنسه نیست. و من اگر میخواستم صرف بیزنس وایسم هیچ موقع ایران برنگشتم. من همون موقعی که برگشتم برای تخفیفان من از اینوستور شرکتی که اینجا کار میگم آفر داشتم یه شرکتی با اینا شروع کنم، پولم بود، آلمانی هم بودن، خیالم راحت، بالاخره یه عاقبتی پیدا میکرد که توی اکوسیستم اینجا که 12 سال پیش دارم. من بخاطر یه چیزای دیگه برگشتم و اون چیزای دیگه هر روزش میریخ پایین. از شرایط مثلا من میدم آقا متوسط مثال دارم حقوق شرکت ما مثلا x میلیون تومان اینطوری بودم، تازه خیلی خوب میدادیم، یعنی افزایش حقوق توی چند مرحله دادیم، اما اینطوری بودم که بابا آخه چه جوری طرف میاد سر کار پول کفشش رو این ناهار مثلا چونم ساندویچ شده 100,000 تومان باشه، مثلا من ساندویچ این آدمو حساب کنم، نمیدونم رفت و آمدش رو حساب کنم فلانش. خب پس من به عنوان کسی که دارم حقوق میدم از این تیکه خوشحال نیستم، رضایت ندارم، میدونی. خب شاید اون آدم راضیه که وایساده داره اونجا کار میکنه، اما من راضی نیستم از این اتفاق. میرم تو شرایط کف خیابون میبینم ببینم تو شرایط روحی آدما صبح و شب یه آدما دنبال مهاجرتن یا دنبال فلان، هر کم به ما میرسید که یه تیکه بار من میگه که تو احمقی اینجا موندی، که منم میگم آره راست میگه، چون که مثلا یه سری آدم موقع رفتن گفتن اقامتش درست شد رفت. من همون 12 سال پیش که اومدم اقامت کانادا و اون بازه زمانی انگلیس رو داشتم، حالا کانادا باطل شد انگلیس باطل شد، بعد که ازدواج کردم آلمان درست شد، یعنی من همیشه یه جا میتونستم برم و نرفتم. خب اما میخوام بگم ترکیب این اتفاقات به یه جایی رسیدم که میگم پای موندنم احساس میگم حالم اونقدر بده، همزمانم شد با این قضیه که بالاخره اتفاقات تو ایران اونطوری شد. بعد من یه خود نگران بودم راجع به در حقیقت شرایط زندگی. فرنس اومد اینجا، اما تصمیم گرفتیم بچه‌ها رو بیاریم اینجا و شروع کنم مدرسه رفتن. من میگفتم پرواز میکنم بین ایران و آلمان، میرم و میام، بالاخره سعی میکنم کارو جمع بکنم که 4-5 ماه هم اینطوری ادامه دادم. اما خب بچهای من کوچیکن، یعنی واقعا دیدم ضربه‌ای که داره به اینا وارد میشه، واقعا مادر میخوان، مریض میشن، بالا میشن، پایین میشن. این برنامه‌ها نتیجهش این شدش که تصمیم گرفتم که استعفا بدم رسما، یعنی کار اجرایی رو در حقیقت ازش جدا بشم. من ترکیب این اتفاقات نه من
کسی از من نخواست از ایران برم، کسی نگفت بفرمایید لطفاً کیفتون رو بردارین برین، کسی چیز نکرد. اما این تصمیم کاملا 100% تصمیم شخصی بود و دلایلش هم سعی کردم کامل توضیح بدم. ولی تو رو من یادم خواستن، یعنی تو پاد باز شده بود به این محلهای اداری بری بیای. آخه اونو که همیشه بالاخره پای ما باز بود، پای ما که بسته نبود، تو سالهای گذشته هم بود. حالا توی این اثنا فشارش بیشتر شده بود و فقط من نبودم، تمام مثلا من یادمه که یکی از این ارگانا بود، من میشستم دونه دونه فاندر رو میدیدم، این میرفت بیرون، بعد نوبت مثلا من انگار مطب مثلا این میرفت تو، مثلا سلام علیک میکردیم دوباره. بخوام بگم که اون تیکه که قطعا بود، اما به اون تیکه سالهاست بوده، حالا تواتر و فشارش کمتر است. برای من اون باز اونقدر مهمه. من اونقدر حال من تو خیابون بد بود، از چیزایی که میدیدم بد بود، از حال بچهای شرکت بد بود، اونجا میرفتم شلوغ میکردم، گفتم آقا فلان. اما باز تاکید میکنم، من در نهایت قضیه مسئله اصلیم نه این بود که منو میخواستن و میبردن و میآوردن. میفهمم فشار بیشتر بود، بالاخره توی این سال 12 سال گذشتم چند بار از این اتفاقات بالاخره بالا پایینی افتاده بود دیگه، اما درد اصلی این بود که احساس می‌کردم توان روحی خودم برای اون جنگیدن رو احساس کردم ندارم. خسته شدیم هممون. من ساییده شدم. آره دقیقاً. بیشتر حتی. ولی نکته‌ای که دقیقاً وجود داره به نظر من همینه. کسی چیزایی ده که مثلا همه فکر میکنم شاید مثلا من اومدم الان پادکست زدم، چه آدم موفقی، نازنین دانشور دیگه رفت خارج پولارم زد به جیبش و چه آدم موفقی. زخمایی که آدم خورده انقدر عمیق و دیپه. من خودم یادم نمیره روزی که داشتم تصمیم گرفتم، اصلا یادم نمیره اون روزو، یعنی با انتخابی که گذاشتن جلوت که میخوای بری یا باید بمونی. و من اصلا اینجوری که من چرا اصلا توی این موقعیتم، میدونی. و یه حرف خیلی جالبی همون اول پادکست شروع شد گفتی و من الان که دارم نگاه میکنم به دلیل اینکه خودم هم حتی شروع کردم این پادکست رو زدن، اینه که جدا از بحث حالا بیزنس زدن و علاقه به بیزنس و کارآفرینی، این ارتباطی که با جامعه داشتی، یعنی تو هم زدیم بیرون به یه نحوی، حالا جفتمون شروع کردیم پادکست زدن، این رابطه رو دوست داریم و اصلا بیزنس زدن اینجا با حال و هوایی که ما تو ایران زدیم اصلا زمین تا واسمون فرق. اینجا توی کاملا ایزوله ای داری بیزنسی میزنی، کاملا عدد و رقم خیلی خوش که بالا عدداتو داری میزنی، اهدافتو داری میزنی، سرمایه جذب میکنی، نمیزنی، بعد کارهای دیگه باید بکنی. تو ایران پروژه بین‌المللی بود انگار، یعنی تو داشتی اولا داشتی پرچم ایران رو داشتی بالا نگه می‌داشتی، بعد کارت خیلی کار اجتماعی بود، میدونی، داشتی با جامعت اینتراکت میکردی، چه در لول تبلیغات و بیلبورد زدن و مسیجینگ و اینا که من چی بزنم با جامعه من بخونه، من چی بزنم که با این مرحله از حال جامعه من بخونه، و یه رابطه خیلی بدبستونی با جامعه داشتیم. در صورتی که اینجا اصلا من نمیدونم رقیبم کیه، نه رقیبم به اسم میشناسم، نه که نمیشناسم، یا ولی خیلی رو کاغذه، میدونی اینا SEOشون اینطوریه، اینا داره از اینجا ترافیک میرن، اینا اینطوریه، ولی اصلا در اون لول این که بریم مثلا با نازنینا پارتنر اپ کنیم، ریحون رو تخفیفان بریم با اونا این کارو بکنیم، اصلا اونطوری نیست. و بعد من اصلا فهمیدم که ما تو ایران داشتیم استارتاپ نمیزدیم، داشتیم کشور میساختیم، یعنی جزوی از فعالان اجتماعی اقتصادی و خیلی چیزای دیگه جامعه بودی، خیلی فراتر از خودت بودی، میدونی، خیلی خیلی و یهو اینو از اون گرفتن و بعد شدیم یه مهره. اتفاقا نکته که الان داری میگی اینجا دیگه عدد رقم نگاه میکنی. من و تو و آدمای مشابه ما به خاطر عدد رقم ایران نرفتیم. همون مثالی که در مورد خودم زدم، مطمئنم همه آدمایی که از خارج پاشتن رفتن ایران تو اون بازه زمان اون مثالا رو خوب دارن الان بگن. چون که اگه من بخواستم عدد رقم حساب کنم، یورو همون موقعش هم یورویی بود اینجا. شرایط منم شرایطی بود اینجا. من هیچ موقع به این حسه نگاه نکردم، نه اینکه نگاه نکردم و به این نگاه کردم میخوام من همیشه دلم می‌خواست یه تغییر. آدما که می اومدن می نوشتن، مثال دارم زدم، یادم یکی از این خبرنگارا، یکی از این خبرگزاری‌ها اومد مصاحبه داشتیم، اومد دفترمون نشست، گوش کرد، اول خودم نشستم، از شما یه تشکری بکنم، گفتم خواهش می‌کنم بفرمایید چی شده، من اصلا نمی‌شناسم.
گفت من دوران نامزدیم رو شما برام ایجاد کردیم. گفتم یعنی چی؟ گفت خب من اون موقع پول نداشتم، اینطوری بودم اونطوری بودم، تخفیفان به من اجازه داد که من کلی با نامزدم برم حال کنم و خاطرات مختلف و فلان و این من. اینا میشده اون تغییره، نه اون دو تا چهار تایی که چه اتفاقی افتاد. یا وقتی میومدم با سهیل میومدم کمپین رایم بکنم راجع به اینکه این چجوری قشنگ باشه، آدما چجوری حالشون خوب بشه، ما چجوری بهتره کنیم، تاش نمیرفتیم تا اون دو تا چهار تا لزوما وایسیم. نمیگم دو تا چهار تا مهم نبود، اما یه چیزهایی مهم بود که از دل خودمون برمیاد و حالمون رو خوب میکرد. میدونی چی دارم بهت میگم؟ امروز به قول تو اینجا اصلا برای منم مهم نیست. منم اینجا اومدم دو تا چهار تا کنم. من دیگه تو اون بنابراین وقتی که من عید امسال تصمیم گرفتم برنگردم و یهویی اصلا تمام اون با تراپیستم در حقیقت صحبت میکردم، میگفت نازنین چرا حالت بده؟ گفتم آقا یعنی چرا حالت بده خانم؟ من زندگیمو گذاشتم اومدم. من 12 سال بهترین روزهای زندگیم رو یه جای یه چیزی کاشتم. برای آدمام ساختم، برای مملکتم. من روزی که داشتم از تخفام در می اومدم، یعنی تصمیم گرفتم به این اتفاق، به بچه‌ها گفتم که یه سری عدد رقم برام در بیارن که برام مهم این بود که سوال بفهم بالاخره نازنین تو 10 سال اومدی اینجا وایسادی، اون چیزی که دلت می‌خواست شد نشد. من 2 تا عدد رقم که اینا حال منو خوب کرده. آدم در ایران زیر هر 2 ثانیه یه نفر داره از تخفان خرید میکنه، خرید بهتری داره انجام. متوسط آدمایی که دارن از تخفان استفاده میکنن 12.5% ارزش خریدشون بیشتر شده. یعنی اگه 1000 تومان داشتن 1250 تومان میتونن خرج کنن. اینا حال منو خوب کرد که احساس کردم اوکی پس اگر من امروزم که فهمم دارم برم، تخفیفان یه چیزی داره برای آدما میسازه که این تاثیر برای من اون بخش فرق این که نازنین داشت تو جیبش 1000 تومان گذاشت از این شرکت، آی پی او شد نشد، اصلا آی پی او به کجا رسید، اون یکی که بیابون، اون یکی که خریداری نیست، اون یکی که فلان، ته فاوندرای بیزنس‌ها ببخشید غیر از یه نفر شاید تاش 2 نفر که یه چیزی گیرشون اومد اونم از زرنگی خودشون توی بازی زمانی بود، به کسی چیزی نرسیده که. درسته؟ به صدای من داری؟ آره بخش من این شارژ اینا تمام شد. ماجرام از این قراره که همینی که تو داری میگی و بعد من مارچ که دیگه اومدم عید اینجا و این اتفاقات افتاد و رفتم تو فضای اینکه خب من خودم آدم تاثیرگذاری میدیدم، من برای یه جایی کار میکنم که حالم خوب، با آدما حالم خوب بود، با تیم حالم خوب بود، با بیزنسی که راه میکنم حالم خوبش، من شبا خوابش میدم که صبح میخوام چیکار کنم بعد 12 سال و اومدم اینجا حالم بد شد. به قول تو همه احساس میکنن خب دیگه زد و برد و خورد و ترکوند و بزن به ترکون و وسط آلمان و آرزوها و فلان و این برنامه‌ها، یا علی دیگه دردت چیه نازنین؟ و هیچ کسی این تیکه سوگ، من با تراپیستم جلسه اول که حرف زدم همینجوری داشتم حال خودم توضیح میدادم، گفت تو یه کلمه گفتی. گفتم چی گفتم؟ منم چون میگم بعدن یادم میره. گفتی من آواره شدم. من اعتقاد جدی دارم سهیل، ایرانی هایی که در شرایط و سن و سال و فضای ما میرن یه جنسی از آوارگی یه جای تجربه میکنن. نه تو به اون جامعه‌ای که رفتی بهش مهاجرت کردی تعلق داری، به قول تو میری سر 2 تا 4 تاش وای میستی، از مردم خودت هم اونجا بریدی. اونی که اونجا نشسته میگه خوش به حالش رفت نشست سهیل ترکون، تویی هم که اینجا نشستی میگی من که مال اینجا نیستم، رنگ موی سرمو نگاه کن. هم آدم از دور نگاه کنم میفهمه. حالا تو واسه کانادایی، من که تو اروپا هم داستان یه مقدار باز متفاوته. بنابراین من تو اون بازی زمانی حسم این بود و دلم می‌خواست این تاثیرگذاریه یه جوری اتفاق بیفته و دلم می‌خواست حال خودم خوب بشه که حالا شروع کردم همون مسیری که تو بهتر میدونی و بحث پادکست و اون اتفاقات و این جریانا رو پیش بردم. اما بخش جدیش در تایید حرف تو از همین میاد که به نظر من این اون ارتباط است که سهیل میاد میشه اینجا فارسی حرف میزنه، میره برای جامعه ایرانی مخاطب قرار میده. تو از روز اول بالاخره میتونستی در یک نیش مارکتی چه میدونم ایرانیای خارج از کشور هستن مثال دارم حتما هستن اونا توی این پادکست، اون بری سراغ خارجی ها هست، این با یه مسیر دیگه شروع کنی. این دقیقا موضوعی که تو داری میگه همینه دیگه. من حتی احساس میکنم ما هنوز شروع نکردیم خیلی بشکافیم قضیه رو. دلیلی که من مثلا خودم علاقه داشتم این پادکست رو بزنم به خاطر اینکه اتفاقات خیلی زیادی افتاد تو بازه زمانی، تجربه‌های خیلی زیادی پیدا کردیم و من به هر حال ما محکومیم به اینکه امید داشته باشیم و محکومیم به اینکه زندگیمون ادامه بدیم و به هر حال چه ما بریم چه نریم آدم‌های خواهند بود تو ایران
که با توجه به اینکه حتی میدونن باید شاید رفتن منطقی تر بود، چون ما هم اینو میدونستیم، یعنی برای ما هم یه زمانی هم آپشنش داشتیم ولی موندیم. ولی این تجربه‌ای که داریم میتونه بهشون خیلی کمک زیادی بکنه و من دوست دارم این تجربه ها رو حتما راجعش صحبت بکنیم. دقیقاً همون صحبتایی که میرفتیم تو پیاده روی میکردیم و نکته‌های خیلی مهمی بود که به نظر من یاد گرفتنش باعث میشه که خیلی‌ها بتونن مرحله بعدی رو حداقل تو مرحله که ما بازی رو تحویل دادیم برگشتیم نمونن، یعنی حداقل یکم جلوتر برن و بعد دوباره مشعل رو بدن به نفر بعدی، بعد مشعل رو بدن به نفر بعدی. ببینم حالا تخفیفان با توجه به شرایطی که الان تو کشور به وجود اومده هیچ اگزیت پلانی براش رخ داده؟ یعنی مثلا ما الان میدونیم تنها کمپانی که فکر کنم تونسته خودش رو یکم به مرحله بهتری برسونه، بهتر که حالا لزوما نه، ولی تپسیه که تونسته خودش رو به مرحله سهامی عام هم حالا فکر نکنم هنوز به معنای بورس، اون بورس اصلی رفته. الوپک رو میدونم گل رنگ خریده و یه کش اوتی بچه‌ها فاندراش کردن و فکر کنم تقریبا یه جورایی تنها ساکسس استوریه که از صفر شروع شده تا ته رفته و هنوز تکالیف این همه استارتاپی که خیلی قسمت سیاهی توی تاریخ ایران خواهد بود که این همه استارتاپ به وجود اومدنشون نتونستن کش اوت بکنن. این خیلی داستان به هیچ کی انگیزه نمیده برای شروع در آینده، نه به اینوستور نه به خود بچه‌ها. ببین من برگردم به تخفیفان هم اینه که گفتیم ما در حقیقت راندای اینوستمنت مختلف گرفتیم. الان تو شرایطی هستیم که شرکت خودش داره خودشو میکشونه اما مسیر رشد رو داره ادامه میده. مسیر آی پی او همه اون مشکلاتی که هست یا باید مسیر تبسیطور طی بکنیم که حداقل سهامدارای ما الان باهاش اوکی نیستن، فکر کنم جای دیگه هم همینطوره. مسیر خریدم واقعا همین که تو گفتی واقعا گلرنگ دمش گرم خدا وکیلی، یعنی اینکه بره چرخو از اول اختراع بکنه مدل اینکه من که پول دارم خودم میتونم رو نرفت و این مسیر رو دقیقاً چیز کرد، هم به نفع گلرنگ هم بچه الوپک این اتفاق مثبتی برای کل اکوسیستم اتفاق مثبتیه. اما واقعا نگاه بیزنس‌های سنتی تا الان به فضای دیجیتال و آنلاین هنوز خیلی مثبت نبوده، یا نمیبینن یا فشارش رو احساس نمیکنن، یا با این همه به هم ریختگی که بالاخره این فضای اینترنت و این اتفاقات اخیر میدونید تیکر دادم نمیدونم بالاخره این ریل قطاری که داره روش قطار میذاره اصلا ریل وجود خواهد داشت چجوری میخواد باشه و اینا. من حق میدم، یعنی چیز ندارم، میخوام بگم در یک شرایط استیبلی با یک افق روشنی چه برای کارآفرین باید باشه، چه برای اینوستور باید باشه، چه برای اونی که میخواد بخره، یعنی در نهایت یا برای فضای بورس که حالا همش دوستان سخنرانی که میکنن قولشو میدن، امیدوارم این قول واقعا عملی بشه. و سخته دیگه، سخته بالاخره یه عمرتو بذاری برای یه چیزی 10 سال 12 سال آخرش. مگه اینکه میگم من توی اتفاقا یکی از ویدیوهای پادکست خودم که در مورد این بود که چرا استارتاپ بزنیم چجوری، گفتم آقا ایران با شرایط ایران قوانین بین‌المللی صدق نمیکنه، لطفا بیزنس بزنین که روز اول خوش پول خودشو در بیاره، با همون هم اسکیل بکنین، اگر اندازش 1000 تومان 10 میلیون تومان 10 میلیون تومان، چون احتمال اینکه بشه پول گرفت یا پول درستی گرفت یا از آدم درستی گرفت همه این احتمالای کمی. آخه یه مقداری هم ما بچانسی هم آوردیم دیگه کلا در این بازه زمان. یعنی من خیلی جالبه توی این بازه زمانی که ما الان به وجود اومده من هم خیلی هپی و خوشحال و اکسایتدم نسبت به اینکه مثلا هم چرتکر رو دیدیم هم الان داریم هوش مصنوعی رو میبینیم. از یه طرف دیگه هم احساس میکنم اون موقعی که وقت پول در آوردن و کشات بود ما پول رو در میتونستیم میاریم نه نیاوردیم، چون دقیقاً از الان به بعد همه چی ریست شده. یعنی ما مکتبی که ما اصلا استارتاپ زدن و ازش یاد گرفتیم مکتب سیلیکون ولی بود دیگه، مکتبی بود که شرکت ها میرفتن بعد از دات کام بوم که دوباره یکم شرایط بعد از این دپرشن و نمیدونم بعد از این اتفاقات بزرگ هاوسینگ و اینا که افتاد دوباره دنیا به یه ثباتی رسیده بود، دوباره زمان پراسپریتی بود و دوباره همه چیزش رشد میکرد و ما تقریبا یه مدت کوتاهی رو تجربه کردیم تو در دنیا، تقریبا میشه همون دوره که خودمونم بودیم و مکتبی که ما توش یاد گرفته بودیم این بود که برو فاند بگیر، زیاد اینوست هست، نرخ بهره قرض گرفتن پول زیاد نیست، تقریبا به شکل خیلی
مجانی میتونستی پول با بهرهای فوق العاده کم حتی به نزدیک صفر بری بگیری، پول بپاشی بیزنس تو بزنی، حتی اگرم فیل بکنی باز دوباره یکم دیگه بیشتر پول میگیری، دیگه زنده میمونی. بعد ارزش‌های شرکت‌های ریسکی و تکنولوژی ارزش‌های خیلی بالا، ارزش گذاری خیلی بالایی می‌شدن، به اصطلاح مالتیپل 10 می‌گرفتن. یعنی مثلا اگه تو $1 میلیون در سال داری پول در میاری، ارزش کمپانیت میتونه $10 میلیون باشه. و بعد خیلیا این وسط با فروش سهام و این فاندینگ و اینا کش اوت کردن و ما هم اینجوری که خب اوکی مثلا میشه یه مقداری حالا زور بزنی و بعد سریعتر این قضیه رو به یه جایی برسونیم و کلی هم آدم کش اوت کردن دیگه. یعنی حتی منبا به مثال، حتی این وی ورک که الان برای بانکراپسی هم فایل کرده، اون ادم نیومنه باز به هر حال بیلیونر اومده بیرون نوازی. میدونی یارو داشتم خبر اون حداقل این شعورشو داشته، حواسش جمع کرده اون موقع. آره یعنی حتی تو اعلام ورشکستگی هم که میکنی بیلیونر میای بیرون. یا حتی یاد گرفته بودی که آقا ریسک کمپانی زدن خیلی بالا، درصد خیلی از بالای از کمپانی ها فیل میشن، ولی باز هنوز میتونستی فکر کنی که آقا حتی اگرم برم تو بیزنس، حتی اگرم فیل بشم، باز یه سافت لندینگی داره. به هر حال اسست های شرکت رو میشه فروخت، به هر حال یه اینتלקچوال پراپرتی درست کردی، به هر حال یه یوزر بیسی داری، به هر حال تشی خوشم دیگه نمیای بازی بیرون، حتی اگرم دیگه با سر بخوری به زمین. خب اتفاقی برای ما افتاد، ما رسما خشک اومدیم بیرون. یعنی من واقعا ببین من همیشه به نگی یه چیزی میگفتم ببین اگه تو این دنیا به جایی نرسیدیم، به جاش اون دنیا جامون تو بهشته، قصه نخور. بخاطر اینکه دیگه حداقل خدا میبینه ما چقدر بدبختی کشیدیم، بالاخره حداقل نیتمون خیر بوده، حالا خوب غلط درست بلای معنا این دنیا به جایی نرسیدیم، اما اون دنیا ان شاءالله جامون جای درستیه. همین که تو داری میگی، یعنی مادی نرسیدیم اما ان شاءالله معنوی میرسه. سوال شیر عسل خامه میخوام بدن اون دنیا بهمون، چی میخوام بدم الان؟ میخوام الان بهشتی و بالاخره نمیدونم شیر عسل خامه و نه معجون و میدن دیگه، بالاخره یه چیزایی هست. یعنی تو بهشتم بین کسایی که بیشتر زحمت کشیدن با کسایی که کم زحمت کشیدن بازم اختلاف وجود داره. من حداقل اعتقاد دارم خدا دیگه منطقش درست کار میکنه دیگه، آدم میبینه ما زورمون رو زدیم، نیتمون هم درست بوده، ان شاءالله که به یه سلامتی میرسیم دیگه. چرا خدا باید منطقه الان کجای این دنیا منطقیه که ما میتونیم ایمان پیدا کنیم به خدا که در آینده امید زندگی کنه؟ میفهم اینم دیگه ببری زیر سوال دیگه نابودی دیگه. آره نه دقیقا میفهمم چی میگی، ولی باز دم بچهای الوپک گرم که تونستن این بیزنس، اولا که گلرنگ چه کمپانی گنده‌ایه، نه در ایران که مثل که در خاورمیانه و ما نمیشناسیم اینا رو، میدونی، یعنی همه خیلی دانلود دارن کار میکنن و اینا، در ضمن که اینا خیلی کمپانی‌های غولی ان و دمشون هم به قول تو گرم برای ساکسس استوری. اتفاقا این که اصلا درک نسبت به فضای دیجیتال، من شنیدم که گلرنگ الان داره یه هلدینگ خیلی بزرگی رو میزنه، میخواد وارد فضای ای کامرس بشه، یه سری بیزنس‌ها راه انداخته بود، یه سری‌ها داره میخره، الان پول جدی گذاشته. همین که این درک رو پیدا میکنه، یعنی به نظر من 10 قدم از بقیه جلوتره. و حالا اگر در مسیر ایجاد این درک بفهمی که من چرخو نباید اختراع کنم، که نظرم مثال الوپیکینه و بقیه شرکت‌ها در اون زنجیره تامینه کجای بازی من قرار میگیرن و بتونه با اونها کلابوریشن تعریف کنه، هم خودش برنده است، هم در حقیقت اون شرکتی که بالاخره براش زحمت کشیده. اینایی هم که فکر می‌کنم ما یه سایت میزنیم و خودمون پول میریزیم که خدا ان شاءالله خودش کمکش میکنه. آره ببین من فکر کنم اینا بچه‌ها به هر حال نتیجه تاباوریشون تا الانو کشیدن دیگه. یعنی مثلا من خیلی راستشو بخوای دروغ چرا، من تجربه ریحون برام خیلی سنگین تموم شد، به خاطر اینکه کمپانی خوبی بود، بزرگ شد، حداقل تخفیفان زنده است، حداقل الوپک زنده است، خیلی از کمپانی‌های دیگه همچنان زنده‌اند. ما خیلی الکی ملغا شدیم، یعنی تو دیل ما با شما بود دیگه. یعنی متاسفانه منم همیشه میگم بزرگترین اشتباهم در تاریخ این سالها همون دیله بود که آره و من اصلا نفهمیدم چی شد، یعنی واقعا نفهمیدم چی شد، یعنی هر چی به عقب برمیگردم اینجوری چی شد. یعنی من لانگ استوری شورت بگم، خلاصه قضیه اینجوری بود که اصلا هدف از ادغام شرکت‌های 1 و 2 یا 2 و 3
یعنی پلیرهای 1 2 3 مارکت بازی این بود که سرمایه‌گذارا توی جایی که سرمایه‌گذاری خیلی به شکل محدود داره انجام میشه، ما می‌خواستیم دیگه حساب کتاب و از رو دوش به سرمایه‌گذار برداریم که وای من برم پولو بدم به تخفیفان یا برم رو نتورک. یعنی توی مارکتی که حالا 80 میلیون هم خیلی عدد گنده‌ای نیست برای یک مارکت کشور که حالا داریم راجع به احتمالاً 10 میلیون 15 میلیون از حرف کمتر حتی داریم حرف میزنیم دیگه، اینا هم بخوام بیافتن به جونم، مارکت خیلی مارکت گنده‌ای نیست. دو تا رقیب همیشه تر و تمیزه، ولی دیگه سه تا بشه توی این مارکت دیگه خیلی مارکت جذابی نیست و اومدیم مثلا با هدف جذب سرمایه مرج شدیم، قول‌هایی که داده بودن. و من حتی خب ما یه مقداری بدبیاری هم آوردیم به خاطر اینکه هم سرمایه‌گذار خارجی داشتیم وقتی ترامپ JCPOA رو پاره کرد، سرمایه‌گذاری یونانی ما اینجوری بودن که بابای ما اصلا دیگه رامون هم نمیدن، با پولی هم که دادیم بهتون هم اصلا دیگه نمیخوایم بریم خدافظ، من اصلا صداش هم در نیار، اصلا دیگه اصلا هیچی نگو دیگه. بسیبت آره اینطوری شدون دیگه، ولش کن دیگه، ما هم بیخیال شدیم. آره ما خودمون هم بیخیال شدیم دیگه. بعد و خب معمولا هم سراوا اینا هم دنبال حتما یه پلیر دیگه بودن، یعنی سرمایه‌گذار دوست نداره به تنهایی وارد سرمایه‌گذاری کنه، میخواد ریسکش رو تقسیم کنه. و بعد قرار شد که علیرضا صادقیان با توجه به نتورکی که داره بتونه یه سرمایه‌ای رو بیاره که اون یعنی اصلا مرج شدیم که بریم سرمایه بیاریم. یعنی ما اصلا دلیل این که ما امضا کردیم که ریحون با چیلیوری مرج بشه این بود که جذب سرمایه بود و ما مرج شدیم، سرمایه جذب نشد، بعد کمپانی رو بستیم. به امانتی کرونا هم شده بود و یه مقداری محاسبات رو سخت کرده بود، شرکت هنوز باید هزینه‌هاشو میداد، درآمدش قطع شده بود، تمام رستوران‌ها بسته بودن. ما هم تو اون شرایط بودیم دیگه. ما هم 80% فروشمون تا یه هفته افتاد دیگه. ببخشید ما هم راه، من دقیقاً یادمه همین دوستانی که اسم میبریم اومدن نشستن دفتر گفتن جمع کنیم تو تخفیفا. گفتم میگم همینجوری کشکی هم جمع کنیم خدا نگهدار. ببخشید و صادقانه بگم مثلا دیل ریحون چیلیوری به تخفیف نتورک رو گره زده بود سراوا تو اون بازی. من یادمه در یک صحبت خیلی چیزی که یه بار به سعید و علی یادم گفتم یادتون تو اون میدونه با هم وایسادیم حرف زدیم، گفتم من نمیخوام امضا کنم، شما به من گفتین تو اگه امضا نکنی چیلیوری ریحون هم کنسل میشه. ما شاید شرایط چیلیوری ریحون و اسنپ فود فرق میکرد، اما من در اون بازی زمانی 73% بازار خودمون رو داشتم بر اساس عدد رقمی که کلیم کردم. خب من وقتی 73% دارم چه اتفاقی میخواد بیفته که حالا مثلا میدونید چون تو حسابم بگیرم، مثلا 3 سال قبلش اینطوری نبودم، برعکس بود، نتورک 70% داشت، من 30% هم داشت آب میرم، اما تقریبا تونسته خودشو پوزیشن بکنه که بعد رفتیم تو این بازی و بعد کرونا اومد و واقعا شاید ریحون چیلیوری تموم شد، اما ما هنوز که هنوزه از اون ادغام درگیری، متاسفانه درگیر دعواهای سهامداری، اگوهای شخصی، من چی بودم به من چی رسید، چرا اینطوری شد، چرا اونطوری شد. یعنی من حجم انرژی که سر این دعواها گذاشتم راحت توی این حالا شاید 1 سال قبل رو یه خورده فاکتور بگیرم که اوضاع خورده آروم‌تر شد، اما قبلش واقعا 30-40% انرژی من فقط به این دعوا میره. فلان دوستمون مدارک شرکت رو میگرفت گروکشی، اگر فلان کارو نکنیم من فلان نمون، اگه اونطور، یعنی ما پیر شدیم تا بتونیم قفله شرکت رو باز کنیم سر یه تصمیم واقعا اشتباهی که حداقل تخفیفا نیازی به اون اتفاق نداشت، اما مجبور بودیم به خاطر همین داستانا که فهم کردیم و نمی‌دونستم کرونا میاد. یعنی اگه مطمئن نمی‌دونستم کرونا میاد هیچ کدوممون که این کار نمی‌کرد. یعنی تو باز میگی بعد من میگم من که هیچی، من که نه حداقل به شما قول پول داده بودم، من اون قول رو هم نداده بودم، من اصلا نمیخواستم هیچیو. انگار یه بچه‌ای که بالاخره بخشی از یه دیل بزرگتره که 2 نفر دیگه دارن منافعشو بالاخره فکر می‌کردم منافعشو میخوام به دست بیارم، من افتادم توی یه شت و پت و بدبختی و دعوایی که هنوز ادامه داره، یعنی یه بخشایشو ادامه داره. حالا باز میگم بخش خوبیشو حل و فصل کردیم، حداقل از دعواهای لحظه به لحظه و هفته‌ای اومدیم بیرون، اما همین که داری میگی مفت دادم رفت الان جریان ما هم یعنی همین اتفاقه و متاسفانه میگم یکی از بزرگترین اشتباهای. حالا من مثلا خودم بچینه الان، ولی نسبت به قضیه اینه که حداقل یه سافت لندینگ دیگه میتونست باشه، میدونی؟ چون من در زمانی که سرمایه گذاره خودم خواستن سهام منو بخرن من نفروختم، اینجوریم که سرمایه گذار خودم میخواد سهام منو بخره یه خبریه، چون خب زمزمه آی پی او بود دیگه، زمزمه آی پی او بود، زمزمه این بود که خیلی از کمپانی‌ها مرچ هم برن تو دل دیجیکالا آی پی او بشه
که هنوزم من احساس میکنم هنوز داره درست داستان‌های شکست سکوت و اینا هم هست وجود داره، ولی هنوز نمی‌بدی مستقیم داستانی که واقعا هست داره بگیم. خیلی داستانه دیگه هست هنوز که واقعا نمیدونم گفتنش هم فایده نداره دیگه حالا نمیدونم دیگه. anyway حالا الان برنامه چیه؟ الان تو توی آلمان مشغول چه کاری هستی؟ آیا داری فکر میکنی یه کار دیگه شروع بکنی؟ آیا داری سعی میکنی یه تایمی بریک بگیری؟ آیا دوست داری بیشتر با خانواده اسپند بکنی؟ دوست دارم یه مقداری از لرنینگ هایی که گرفتی، یعنی اگه برگردی عقب چه کاری رو متفاوت تر انجام میدادی، الان چه چیزایی یاد گرفتی، یه 2 نالج بام بندازش کنیم. ببین من چند تا اتفاق افتاد. خب رسیدم اینجا یهویی من موندم و 2 جوجه که چیک چیک میکنن صبح به صبح و منم مثلا بلد نیستم با اینا چیزی کنم، چون بالاخره صبح میدادم هر کمکی بود، مامانم بودیم بود فلان برنامه. بعد دیدم ما مد کودک نداریم، یعنی اصلا ثبت نام نکرده بودیم. بعد اینجا مد کودک خودش پروژه‌ایه. بعد یه مد کودک پیدا کردم 1 ساعتی خونه بود، 1 ساعت میرفتم بعد اینا رو میذاشتم میومدم دوباره 2 ساعت بعد دوباره سوار میشه. یعنی یه برای من الان اگر زندگی تونسته یه روالی پیدا کنه که مثلا من صبح میتونم بیام بیرون تا بعد از ظهر اکثر روزها، شاید ماجرای مثلا 1 ماه گذشته است. خب من یه تیکه و تصمیمم گرفتم تمرکزم بکنم روی این که اصلا خانواده استیبل بشه. ما وسایل خونه نداشتیم، بچه‌ها رو نمی‌دونم میخوام چیکار کنم، دکتر نشیم، واکسناشون رو اصلا یه فرایند بحرانی شد. از همزمانم خب بالاخره خونه ایران بود، اونو باید وسایلش چیزی، مامانم اینا خیلی بندگان خدا کمک کردن. من ماشینمو فکر می‌کنم مثلا 3 هفته است فروختم، یعنی همه چیزو ول کردم در حقیقت شبونه چیز شد. بنابراین موقعی که رسیدم اینجا 2 تا اولویت برای خودم تعریف کردم. یکی این که کمک کنم که تخفیفان توی ریلش قرار بگیره و مسیر استراتژیکش بره جلو، و پروژه هایی که حالا چه مربوط به من بوده چه توی این پوزیشن جدیدم توی هیئت مدیره باید کمک بیشتری بکنم، اینها رو پیش ببرم که خب اونو گذاشتم روی میز. از اون طرفم بچه‌ها و استیبل شدن شرایط خانواده رو گذاشتم توی اولویت، چون تا موقعی که خیالم از اون راحت نباشه الان نمیتونم ساعت 5:30 بعد از ظهر با تو بشینم اینجا صحبت بکنم. و صورت مسئله این که خب الان میخوام چی کار کنم هم موضوع روی میزم بود و هست دیگه. یعنی اما اولا احساس میکردم که به خصوص اون 3-4 ماه اول خیلی خستم و تحت فشارم و قصه دارم و بعد نمیدونم میخوام چی کار کنم و این بچه ها استرسشون اعصاب و روان منو به هم ریخته. اونا یه خورده کنترل شده، اما شروع کردم با واقعیتش مسیرم و اینجوری چیدم. یک زبانه رو در واقع دوباره استارتش زدم که این زبان آلمانی ما رو پیر نکند صلوات. و شروع کردم نتورکینگ خیلی جدی. یعنی من تمرکزم گذاشتم روی فضای کارآفرینایی که اینجا در حقیقت آدم یا میشناختم یا آشنا شدم با اونها، و ویسی هایی که اینجا بالاخره شروع کردم از یک کانالای ورود کردن با اینا آشنا شدم و هنوزم تا همونجا دارم حرکت میکنم. دلیلش هم اینه که این 2 تا رو گذاشتم اولویت، خیلی جدی و اساسی و پرفشار این 2 تا رو دارم میبرم جلو که ببینم یک آیا من الان میتونم خودم موتیویت کنم یا بتونم برم یه کار جدیدی را بندازم که خودم نسبت بهش علاقه داشته باشم. مثلا 3-4 هفته گذشته رو یه دیپ دایو جدی روی فضای فینتک اینجا، فضای سرویس‌های بانکی و اینا کردم، ببینم مدل‌ها چیه، مدلایی که ما تو ایران کار می‌کردیم چقدرش اینجا شبیهش هست نیست چجوری. الان وارد فضای مثلا بیشتر پراپ تک و لنتک و اینا دارم میشم که اونجا ببینم داره چه اتفاق میفته. من یه خورده برعکس همیشه توی دوران زندگیم که خیلی من بودو رفتم سراغ بقیه مسائل و سرعتم رو سعی می‌کردم همیشه رو سرعت اپتیمایز کنم، تصمیم گرفتم که این دفعه یه مقدار عمیق‌تر در روی مطلب برم جلو و احساسم می‌کنم از زاویه فیزیکی و چی میگن روحی هم نیاز به استراحت داشتم. اینا یه سری کارا بود و کنار همه اینا اون چیزی که بهش اشاره کردم، من کانال یوتیوبم رو شروع کردم با این دید که 2 تا زاویه واسم داشت. یکی این که من احساس می‌کنم تمام سالایی که تو ایران بودم خیلی از اتفاقاتی که میافتاد یا از عدم دونستن من بود یا از عدم دونستن اون آدم مقابله و تقصیر هیچکی نبود. تقصیر این بود که ما در فضای ایزوله ایران خودمون همون آقا استارتاپ ایران کیان؟ بالاخره همین شرکتایی که ما توشون داریم میچرخیم دیگه. خب شرکتای بین‌المللی یا چیزهای آموزشی نبودن که ما بفهمیم آقا راه دیگری هم میشه. سعی کردم که با این کانال یوتیوب چند تا اتفاق، یکی چیزهایی که احساس می‌کردم میشه اینا رو توضیح دادم و من قبلا براش وقت نداشتم، برم تمرکز کنم روی آموزش همون چیزی کمی که خودم بلدم. یه تیکه اینو در واقع تمرکز کنم، اکسپریانس شیرینگ و اتفاقاتی که اینجا میفته رو سعی کردم در واقع راجع بهش صحبت کنم که به نظرم یه ولیویه که همیشه
من به خودت هم گفتم خوشحالم بابت مثلا طبقه 16 به خاطر اینکه اون همون خود توضیح دادی اسپکتروم دید آدما رو براشون کار میکنه، برای کسانی که بالاخره قول تو ما در اومدیم اما یه جامعه زیادی باید بمونن ادامه بدن، شاید میمونن تصمیمشون بالاخره به موندن تا رفتن. بنابراین اگر کوچکترین کمکی بشه که بشه فضای آموزشی و ترینینگ و در واقع موتیویشن تقویت بشه اونجا بود. این از زاویه این بود که احساس میکنم شاید نازنین یه چیزایی داشته باشه که تو این فراغ باله بتونه براش وقت بذاره و کمک کنه و اینا بیشتر دیده بشن و گفته بشه این حرفها. و از زاویه شخصی هم برای خودم حالمو خوب میکرد و میکنه، برای اینکه احساس میکنم اون پل ارتباطیه با آدم‌هایی که دوست دارم وجود داره و این برای من انگیزه میده. امروز صبح یه پیامی از یه خانومی گرفتم، شاید خودش این پادکست گوش بده، یعنی قطعا گوش میده احتمالاً. گفتش که آره نازنین، من هر روز صبح پا میشم، من مثل تو مامانم، 2 تا بچه دارم، کسب و کار خودمو دارم، یکی از ویدیوهای تو رو میذارم، شروع میکنم تو راه گوش دادن و این کلی به من انرژی میده و من کوریلیت میکنم به یه آدمی مثل تو که دوباره میشه در حقیقت یه سری کارها رو که یه چیزی در اصل اون فضای فکری کنه و اینجور چیزا برای خود من حال منو خوب میکنه که اینم شده یکی از در حقیقت کانالای اصلیم. سعی کردم از هفته پیشم یه خورده جدی‌تر ریبرندش بکنم، اسمش اولش همین نازنین دانشور بود، سعی کردم صفحه‌اش از صفحه شخصیم جدا بکنم، اسمشو گذاشتم کنترل بی، خودم انتخاب کردم. احساس کردم حالا به قول تو که اومده بودی کامنت گذاشته بودی گفته بودی خب ما که مک داریم چیکار کنیم، شما کامنت بی بگو. احساس کردم شاید کنترل بی خودم به فضای تک من ربطش بشه، همین که دلم میخواد کمکی بکنه که یه خورده بولتر بشه فضای ذهنیمون، فضای توانمندیامون. اینا در حال حاضر کارهایی که واقعیتش روش متمرکزم و دارم انجام میدم. اما اینکه میخوام چی کار بکنم و 6 ماه دیگه کجا وایسادم، شاید هم یکی از آپشن‌ها هم اینه که برم یه جا شروع کنم کار کردن. ببین به نظر من که اصلا عجله نکن با وجود، چون الان ما توی پارادایم شیفت بعدی هستیم، یعنی الانی که این داستان هوش، ببین من هوش مصنوعی رو دارم باش برمیرم، اصلا نازنین از درک ماها خارجه. ببین خیلی خفنه، ببین واقعا، یعنی من اولش اینجوری دارم که اولش همه انقدر هی وب 3 و NFT و بیت کوین میگفتیم خب اینا ای آی هم هایپ بعدی، میدونی، و خب خیلی هم بحث این بود که همیشه فکر می‌کردیم یه 10 سالی یا 10-15 سالی تازه خیلی خوب حساب بکنی فاصله داری تا جنرال ای آی، یه ای آی که بتونه به شکل عمومی بفهمه. بعد انقدر اتفاق، ببین من الان چون این حرف زدن منو که داری میبینی تو پادکست، اصلا زیرنویس فارسی چم کردن سخته، چه برسه به اینکه بخوای انگلیسی. من الان پادکست ها رو میتونم مثلا ای آی میدم، نه تنها مشتی میفهمه من چی دارم میگم، الان که اصلا با چت جی پی تی آپدیت جدیدش میتونی حرف، یعنی با سیری تو نمیتونی به انگلیسی سلیس حرف بزنی، الان با فارسی در و داغون میتونی با ای آی با چت جی پی تی حرف بزنی و اتفاقاتی که توش داره میفته واقعا دنیا رو دگرگون خواهد کرد. من اولین حرفو نمیزدم ولی الان چیزایی که دارم میبینم، ببین اصلا نحوه کار کردن، زندگی کردن به شکل کاملا 180 درجه عوض خواهد شد. اصلا نحوه کار کردن با کامپیوتر، نحوه رابطه، نحوه نقاشی کشیدن، نحوه ضبط کردن پادکست، نحوه راه رفتن، نحوه رانندگی کردن، همه چی داره عوض میشه. اصلا همین که داریم میگیم، مثلا من با ویسی ها اینجا حرف میزنم، فاندای جدید دارن ریز میکنم، میگم آقا برنامه‌تون چیه؟ همه اینطوریان که 80% رو می‌خوایم بزنیم تو حوزه ای آی، خودمون نمی‌دونیم چیه ها، اما پولامون رو می‌خوایم بزنیم اونجا، حالا چیه توش در بیاد، آخه یه شرکت از بین همه پورتفولیوی ما در میاد که یه سر و صدایی بکنه. خلاصه خیلی همه دیگه دارن متمرکز میشن، اما به قول تو حالا چی میشه، چه اتفاقی میفته، بعیدم میدونم تو 3-4 ماه 6 ماه آینده خیلی باز مشخص بشه، چون حداقل به نظر این داستانی که داری میگی، من و محسن رفته بودیم سان فرانسیسکو بردمون رو میت بکنیم، اولین سوالی که پرسید، یعنی باورت نمیشه، سلام چطوری، چه خبر، bettermode.ai رو گرفتین؟ میدونی یعنی من جایی که داداش، یعنی خودشون هم دوست دارن خیلی سریع روی این هایپ سوار شن و واقعا هم ببین آخه یه بحث هم وجود داره. من واقعا فهمیدم ما شوتیم از تو دنیای تک. من وقتی رفتم سیلیکون ولی، ببین مثلا چیزی که ما الان داریم میشنویم، خب اینا 4-5 ماه پیش، یه سال پیش، 2 سال پیش روش کار میکردن، ما الان امسال داریم میبینیم. و من فهمیدم ما مثلا تو کانادا خیلی ایزولیم، حالا یه سفارش آنلاین غذایی و یه نمیدونم کلیکی میکنی کانورژن و نمیدونم خوشحالی
آره خیلی هم تکنیکال و همه چی خفن و علم روز و من اصلا فهمیدم ما واقعا کاری که ما داریم میکنیم انگار ما داریم با پینت کار میکنیم، اونا دارن مثلا جنراتیو ای آی، مثلا یارو داره فیلم میسازه، میدونیم. و واقعا یه لیگ دیگه است، یه بازی دیگه بود. ولی انقدری که همه چی داره، ببین جذابیتی که من دارم میگم، هر موقع که یه پارادایم شیفت اتفاق میفته دوره جدید ساخت بیزنس های جدیده. میدونی زمانی که من باب مثال مثلا این اینترفیس ها به وجود اومدن، از ما الان به قول معروف از توی این بیل گیتس توی لینکدین یه سریزی داره به اسم گیتس نوتس، یه بلاگشه دیگه عملا. بعد نوشته بود که زندگی ما و رابطه ما با کامپیوتر و ماشین به شکل خیلی زیادی تغییر خواهد کرد. زده بود اصلا به خاطر اینکه سافتور تا به امروز هم هنوز یکم احمقه. خیلی نرم افزاری بنویسی سافتور، هنوز سافتور خیلی احمقه. ولی خب گفت ما توی این 20 سال گذشته از کامند که مثلا c2 نمیدونم برید تو ام اس و اینا، رسیدیم به تپ که رو موبایل تپ بکنیم و رسیدیم الان به نچرال لنگویج و حرف زدن با سیستم. حالا اینا رو دارم میگم به خاطر چی؟ به خاطر اینکه واقعا هم تو 20 سال گذشته با اینکه فکر می‌کردیم خیلی اتفاقات افتاد، ولی خیلی اتفاقات خیلی زیادی نیفتاد به اون شکل. یعنی تغییر دهنده دیسراپتیو اینطوری نبوده. آره و ببین و خب هر بارم که یه پارادایم شیفت اتفاق میفته، مثلا یا ما رفتیم تو دنیای اینترفیس ها، کامپیوترها اومدن کلی، مثلا این وقتی که اینترنت به وجود اومد کلی همه این وبسایت های اینترنتی و نمیدونم خرید اینترنتی و پیمنت آنلاین و سرعت اینترنت که یه مقدار رفت بالا، همین زوم کال و نمیدونم آدیو ویدیو کانفرانسینگ و دراپ باکس و گوگل درایو و این داستانا. موبایل که اومد بیرون یهو اصلا اینترنت پخش شد تو کل سطح جامعه، برای دست همه رو موبایلات تلگرام و مسیجینگ و تمام این داستانا. و هر بار بعد مثلا به وجود اومدن کمپانیایی مثل اسنپ چت و اینستاگرام و این، هر بار یک نسلی عوض میشه یک سری پلتفرم‌های جدید دوباره بورن میکنن. الان دنیای ای آی تاثیرش از اومدن موبایل دست همه آدم‌ها هم گنده تره، خیلی گنده تره و در دسترس آدمای بیشتری هم هست. یعنی مقدار ایده‌ای که الان میتونه بیاد بیرون خیلی بیشتره، چون تو واقعا میتونی با حرف زدن و با فکر کردن ایده بدی، ایده رو درست کنی. من که الان اکثر ایمیلامو ای آی مینویسه دیگه، چون که رفتم روی این سوپر هیومن، اپ سوپر هیومن تقی ای آی داره وا میکنم یه جمله اصلا چه ایمیلی تولید میکنه، خدا پدر مادرشو بیاورده. ایمیلاتو تو الان داری با سوال ای آی حرف میزنی، خود سوال اصلی الان یه چیز دیگه است. من یه ای آی گذاشتم پای پادکست ها رو بشه درست کنه، جدی دارم بهت میگم، الان من سوال ای آی ام. یواش میرسیم به این مرحله. آره الان سوهل یه جا دیگه، یه کار دیگه. و واقعا ببین بعضی موقع احساس ایمپاورمنت میکنی، یعنی مثلا الان تو این واقعا قدیما مثلا تو باید اکزیکیوتیو اسیستنت و منشی و اینا باید می‌داشتی، یا حتی الان هم تا یه حدی تو برای میری سایت خرید بلیط هواپیما، قدیم حالا باید میرفتی با یه آژانسی تماس میگرفتی، بعد حالا یه مقداری دموکراتایز شد رو وب میتونی براوز کنی خودت. الان دیگه به ایجنت میگی آقا من میخوام برم سفر دیگه، خودت بعد منم میشناسی با این پرسونال اسیستنت ها، منو میشناسی، پریفرنس های منو میدونی. بنابراین حالا دلیلی که داشتم داره میگفتم این بود که برای زدن بیزینس آفرین عجله نکن، به خاطر خود وی سی هم زده بودن که، یعنی من توی این آل هنز پادکست داشتم نگاه، آل این پادکست داشتم نگاه میکردم، میگفت ما دیگه اشتباه کریپتو و ان اف تی اینا رو نمیکنیم که همه هایپ گرفتن سری بدو برو اینوست بکن و اینا. الان یکم وای میسیم ببینیم لندسکیپ چطوری میشه، بعد میریم مثلا کار میکنیم. ولی خیلی کارا میشه کرد. من خوشحالم رو بتر مودم، به خاطر اینکه احساس میکنم بتر مود پلتفرمیه که نه میشه روش کلی ای آی سوار کرد. حالا تو هم به نظر من صبر کن، خیلی کارا میتونی بکنی. آره همین خودم خیلی بیشتر تو این مایه‌ام که ببینم نکست استپ چیه و چجوری حالم خوب میشه و چجوری میتونم زندگی رو بالانس کنم و اینا معلوم میشه دیگه تا چند ماه دیگه، نمیدونم فعلا. الان برای تقریبا اگزیت استراتژی هست در آینده دور یا نزدیک؟ ببین ما یه سری از همین مدل در حقیقت صحبت‌های مدل گلرنگی با یه سری پارتنرها داخل ایران داریم که چون که ولیو پروپوزیشن تخفیفان و در کاری که کرد بعد کرونا و وارد فضای فینتک و لنتک و اینا شدن تغییر داد بازیمونو. و اصلا بخش جدی تخفیفان الان اون یعنی از زاویه رونیو استریمی یا گروسی ما اونجا متمرکزیم. و در نهایت حالا مسیر آی پی او فکر کنم همه هست دیگه، اما نمیدونم واقعا اونجا چه اتفاقی بیفته. یعنی آخه ایران یه نمه دنده لج افتاده با استارت، یعنی اصلا تو انگار تو بیزنسی کشور باید حال نمیکنه. آره به خدا.
من نمیدونم که واقعا یعنی کشور داره کمکت نمیکنه برای اینکه نه تنها کمکت نمیکنه که داره سنگم میندازه. تو اضافه کاری کردی اصلا نمی اومدی. آره چه کاری بود اومدی بیزنس سری استارتاپ مصیبت چشای موی دماغ. آره یادمه که با این آقای من توی عضو هیئت مدیره نظام صنفی که بودم موقعی که وزیر جدید اومد یه جلسه‌ای بود اونجا، ما رفتیم برای معارفه. بعد اون زمان بود با معاون وزیر بود رفتیم جلسه. بعد اون موقع بود که مشکلات دیوار و API و MAPI این عماد بود، نه مشکل دیوار نه این عماد بود، حتی گیر داده بودن همین شد. من به عنوان نماینده استارتاپ هستم نظام صنفی رفتم. بعد آقای معاون وزیر برگشت حرفی به من زد. اولا که وقت نمیده، همه آقا بودن. آخرش من این دکمه رو زدم و روشن کردم و شروع کردم حرف زدن چون دیگه قاطی کرده بودم. برگشت گفتش که خانم میگی این اینا به من چه ربطی داره؟ برو وزارت سمت مسائلتون. گفتم یعنی چی برو وزارت سمت به ما چی کار داره فلان برنامه؟ گفت نه شما زیر مجموعه وزارت سمتین، حالا شده دیجی کالا و دیوار و اینا این مصیبتاشو ما هم باید جواب بدیم و به ما ربطی نداره، ببین اونجا کاراتو. آقا یعنی ما رو سنگ قلاب کرد تموم شد دیگه. بماند که اونم خودش دوباره یکی از اون نقطه شکسته من بود که ببخشید به قول یه بنده خدا میگه آقای جهرومی هر چیزی که نداشت ما رو از قالب کلاهبردار و پدر سوخته حداقل با ما یه بیزنس شناخت، چون قبلش میگفتن هر چی سایت اینترنتی کلاهبرداره دیگه. یعنی یه اتفاق اونجا افتاد. این در حقیقت دوره جدید کلا تمام این شرکت‌ها و استارتاپ‌ها و این فضای بخش خصوصی متاسفانه با تراکتور از روش رد شدن. یعنی هیچ موقع هم به رسمیت نشناختن و وقتی تو به رسمیت نشناسی و بیشتر جنس بدبختی و گرفتاری واسه خودت ببینی که این میرین شلوغ میکنی واسه ما دردسر درست میکنی، نتیجهش هم این میشه که کمک که نمیکنی هیچی، جلو پاشون هم شاید خیلی جواب بگیری که آقا بیشتر از این نره جلو بر ما دردسر نشه. و الانم به نظر میاد روی کرده فعلا تغییر خاصی نکرده. خب تو الان به یه جوون دختر یا پسر 25 ساله که تو ایران میخواد بمونه استارتاپ بزنه، اگه واقعا بخوای، یعنی ممکنه آخه پشت تلفن یه چیزی بهش بگی الان چیزی بهش بگی. نه ببین این که از ایران بره یا از ایران نره اون یه مبحث جداست، من راجع اون نمیخوام حرف بزنم. اما شاید چون تو گفتی میخواد ایران بمونه و استارتاپ بزنه، من اتفاقا باز حالا برمیگردم به همین ویدیو، چون یه ویدیو ضبط کردم چون که الان فکر کنم بارها ازم پرسیدن بزنیم نزن. این که اصلا بعضا کی باید بزنه، در چه شرایطی باید بزنه رو اونجا توضیح دادم. اما مهمترین چیز استارتاپ همونه که تو داشتی واسه صحبت اشاره میگی. آقا ایران و استارتاپ یعنی دنیا در مورد استارتاپ یه چیز میگه دنیا، منظورم اینه که اگر از دنیا روسیه و کره شمالی و ما و یه سری کشور آفریقایی رو اکسکلود کنی بقیه دنیا یه چیزی میگه راجع به استارتاپ و اکوسیستم استارتاپ، ما یه چیزی دیگه داریم واسه خدا میگیم. استارتاپ با ادبیاتی که ما از دنیا میخونیم و چیزهایی که آرزومونه یا حتی دیجیکالا رو میبینیم، اسنپ رو میبینیم فلان، این برنامه به نظرم فاصله جه. من اگر امروز بخواستم استارتاپ تو ایران را بندازم باز تاکید میکنم حتما مثل یه بنگاه سنتی ادارش میکردم، نه دنبال اینوستور میرفتم تو این بازی زمان. نه آقا بینی و بین الله سهیل، الان تو در ایران فرض کن 5 میلیارد تومان پول داری، چرا باید بدی به استارتاپ در شرایط تورمی نابودی که اونجا هست؟ بری یه واحد بخری بذاری زیر سرت، استرس هم نکشی، بابا 10 برابر اون استارتاپ. چون استارتاپ که کسی نمیخره که، استارتاپی که آی پی اوش که معلوم نیست، این اگزیت استراتژی ها پول اصلا تو 5 میلیارد دادی به استارتاپ، نفر بعدی نیست 5 میلیارد بده بهش رشد بکنه، اصلا فرض کن یه جای رشد کرد. خب دقیقاً اتفاقی برام افتاد دیگه، تمام شد. یه جای در شیره بسته میشه و شیری هم الان وجود نداره، یا پولا اونقدر کمه یا اونقدر تو سرت میزن، یا غیر از اون پولی که به یه انتظارات دیگه ای دارن که در کجا چه اتفاقی بیفته، سهامت است. میخوام بگم اصلا پیچیدگی های این داستان رو بخوای واردش بشی به نظر من ضربه فنیه تو ایران. من اگه باشم شاید بزرگترین چیز اینه که آقا اسمشو بزنین استارتاپ اما مدل بیزنس سنتی ادارهش کنین، شاید بهتر بشه. ببین اصلا من آخه یه سری از برای بچه‌ها هم دیدی تو ایران خیلی فاز ایران موندن و نرفتن و این داستانا هم دارن. من به نظرم مثلا آنترپرنور واقعی هم دیگه اینقدر فاز ما چون بدبختیمونه که ما هر موقع داریم صحبت از
بیزنس رو میکنیم راجع به رفتن و نرفتن و راجع به مهاجرت داریم حرف میزنیم، در صورتی که در یک کشور عادی یه سری آدم عادی یارو میره یک کشور دیگه درس میخونه دوباره برمیگرده، 3 سال میره یک کشور دیگه کار میکنه دوباره برمیگرده، میره ازدواج میکنه دیگه دوباره برمیگرده. ماها انگار جمع میکنیم کیفمون رو میندازیم رو کوله و میریم. آره، با در صورتی که یه آنترپرنور به معنای واقعی هر جا که اپورتونتی ببینه، اپورتونیتی که خوبی باشه، حالا تایپ‌های مختلف هم داریم. دبی خوبه، الان میره دبی یه بیزنس اونجا میزنه. مثلا فکر کردی الان در تاریخ نگاه میکنی، نمیدونم این شرکتایی مثلا رفتن هند یا دیدن شرکت خوب بوده مهاجرت کردن رفتن اونجا بیزنس ادویه زدن شدن بزرگترین شرکت دنیا، نمیدونم پا شدن رفتن آلمان پا شدن. یعنی هر جا بیزنس میبینی صادر وارد، بیزینسمن، آنترپرنور، آره آنترپرنور هر جا موقعیت ببینه میره دیگه، هر جا هم اوکی باشه، ایران هم اوکی باشه، من خودم با کله اونورم. بنابراین خیلی ولی الان آفرای کاری واسط میاد و بعد جمع کنی بری دیگه. آره نه من میبینم خودم رو برگردیم ایران، زیاد میبینم، مثلا میبینم چیه حساب کردم، یعنی من اینجوریم که برای ایران جزئی از، به قول تو ببین همین حرفی که زدیم، من فکر کردم خیلی جوانم، دیدم قسمتی از اصلا نیست، دست من نیست، انتخاب من نیست، جزئی از تنمونه، میدونی دست ما خیلی نیست. همینی که به قول تو ببین چرا واقعا مثلا من پادکستمو میتونستم به هر حال، ممکنه یه سری آرگو کنم بگم به هر حال در مارکت ایرانی کامپتیشن ضعیفه باشه، ولی این عددهایی که من الان دارم میزنم اگه تو مارکت گلوبال بزنم الان 10 برابر این عددا رو من زده بودم در مارکت گلوبالی که کامپتیشنش هم سنگینه، چون داری راجع به بیلیون آدم صحبت میکنی. بنابراین آره به قول تو داشته های چیز دیگری است، ارزشش جای دیگه است. نازنین برات کلی آرزوی موفقیت میکنم. حالا که خودت پادکست زدی یه مقداری فکر کنم راحت‌تر میتونیم بده بستون داشته باشیم، هی من بیام اونور تو بیای اینور و بعد شروع کنیم یه مقداری واقعا دوباره. من الان خیلی دوست داشتم یه آپدیت ازت بگیریم ببینیم چندی چه بلایی سر تخفیفان اومد. چیزی که متوجه شدم که حالش خوبه، داره ادامه میده، براش هم همچنان راه رشد باقی است و ان شاءالله که میتونه به یه حالا یه کش اوتی یا یه آی پی اوی به یه چیز به یه جای ان شاءالله بچه‌ها، ان شاءالله برای بچه‌ام، ان شاءالله برای بچه‌ام کش اوت کنم. این به عنوان ارث و تخفیفا میدی به بچه‌ها. این چیزام بنویسم مثلا نورا جان دخترم مادرت در یک بازه برو زنده کن لطفا، ببین چیزی آره دقیقاً پدر مادرای ما میرفتن خونه زمین زنده می‌کردن. چی می‌ذاری؟ من میبینم مثلا اداره بیمه مثلا 3 میلیارد چیز بریده، شهرداری مثلا بلوک دیده جلوش، نمیدونم اون یکی نمیدونم دومینه رو بلاک کرده، درگاه بانکی نابود شده. خلاص میگم ممنونم. آره زندهش نمیکنن احتمالاً دیگه. آره سهیل دمت تو گرم، خیلی ممنونم. من واقعا خودتو که شخصا دوست دارم، بچهای اکوسیستم و ایران و همه اتفاقات همه این چیزا رو گفتیم، اما ته این جریان هممون میدونیم که ریشمون اونجاست، ذهنمون اونجاست، فکرمون اونجاست، علاقمون اونجاست و واقعا اینی که گفتی خودم اونجا میبینم، شاید در ناخودآگاه آدمایی مثل من همین تصویر هی تکرار من میشم، عکسای قدیمی و فیلمای قدیمی رو میبینم برای اینی که تداعی بکنم که آقا اون اتفاق هنوز هست و میتونه باشه و میتونه بهتر بشه و ما به شرایط خوبی برگردیم. برای همه واقعا برای همه آرزوی واقعا موفقیت دارم و آرزوی زندگی پرصلح و پر از شادی و یعنی یه روزی باشه که ان شاءالله انقدر خبرهای سختی که میاد جایگزین خبرهای مثبت بشه، حالا هر چقدر کوچیک هر چقدر تغییر فکر کنم تو روحیه ما تاثیر میذاره و مطمئنا همونطور که حداقل من 2 بار برگشتم، یعنی دفعه سومم من مهاجرت کردم، 2 بار قبلی رو برگشتم، ان شاءالله توی عمرمون قد بده که یه بار دیگه دوباره کیفمون رو برداریم برگردیم مملکتمون، دوباره دور هم جمع بشیم و ببینیم خدا برامون چی میخواد. مرحله بعد به خدا یادت میارم اون روزی که همه دور هم نشستیم، حالا چند سال دیگه میتونه باشه و به این روزا که نمیشه خندید ولی حداقل یادمون میاد که از چه روزایی گذشتیم. آره واقعا. دمت گرم نازنین، مشتی هستی. قربونت سهیل، خوشحال شدم دیدمت. به محسن به همه خیلی سلام برسون، دوباره به امید دیدار. هر کی هم هر جای این صدا رو شنید اومد برلین و این طرف و یه سر زد، حتما به من یه پیامی تو اینستا تو یوتیوب جایی بده، من خوشحال میشم. حتما یه ایونتی داریم با بچهای ایرانی توی برلین ست میکنیم
ان که در حقیقت چیز بشه. من احتمالاً یه سری از بچه‌ها رو خواهم دید، بچه‌ها که نمی‌شناسن شما میاریم اونجا در حقیقت آشنا میشیم. حالا اگر در حقیقت کسی هم از اینجا گزارش افتاد که حتما خبر بده. خودت هم که دیگه الان پادکست داری کنترل بی و دیگه از اونجا همه راحت میتونن فالوت بکنن. آره دمت گرم سهیل، مراقب خودت باش. دمت گرم. مشتی هستی. خداحافظ.